من وقتی علی بابا رو زدم خونم فروخته بودم، ماشینم فروخته بودم، اجاره خونم نمیتونستم بدم. میخواستم به دنیا نشون بدم میتونم. من اگه بخوام خودم رو تو یه جمله تعریف کنم میتونم بگم من مجید هستم، میتونم بگم من نشونت میدم میتونم هستم. بهترین مدیرا کسایی هستن که هنزانن، دارن کار میکنن، علاقه هم به مدیریت ندارن. آره وقتی کرونا خورد من بجای اینکه ترمز بگیرم شروع کردم گاز دادن تو کسب و کار و یه جایی شد که ما پول مردم نمیتونستیم بدیم. آرزو میکردم که ای کاش به دنیا نمی اومدم. خودم گفتم که مجید ادامه بده. تو هر کاری رو 10,000 ساعت بکنی بالاخره فیلسوف میشی. یعنی تو کفاش هم باشی بالاخره فیلسوف میشی. ما خودمون بخوایم بفروشیم 200 میلیون دلار ولی نمیفروشیم. من واقعا امروز جایی نیستم که اصلا کسی بیاد به من فروشنده، من خریدار سهامم. بعد از یه مدتی یهو میبینی تمام چیزایی که برای من یه زمانی ارزش بود، یه زمانی این جزئیات برای من خیلی ارزش بود، الان دارم میگم این چه کاریه که من دارم میکنم، چرا وقتمو گذاشتم اینجا. و این اتفاق چند بار برای من افتاد. و دارایی تو شرکت و کارخونه و زمین نیست، آدمان که دور میز نشستن. شاید مثلا این پادکست هایی که تا حالا شده آخر ازش یه کتاب درم که بگم آقا این چیزی بود که من آخرش متوجه شدم. بخوام یه جمله بگم بچه‌ای که دارن استارتاپ میزنن، آقا معیار فقط یه چیزه. روی زمین چیزی نشده. میترسم انگلیسی حرف بزنم. نکن بابا، ببین چی کار میکنین اصلا. دوربین من کدومه؟ Thank you. مجید چطوری؟ عالی خدا رو شکر. آقا این 3-4 روز خیلی خیلی حال داد. آره واقعا تجربه فوق العاده بود برام. منم خیلی خیلی باهاتون گشتم، ازتون یاد گرفتم، با کاراکتراتون آشنا شدم، کارهای مختلف کردیم و تایم زیادی هم بودیم، یعنی از صبحونه تا شب. آره. 3 روز جونمونو گرفت سعید. دبی چیکار میکنیم؟ من که همین برای همین ایونت سعید اومدم دیگه. ایونت روی AI بود و بنیانگذارا یه سری ایرانیای ایران و خارج از کشور و یه چند تا از کشور دیگه بودن. خیلی تجربه فوق العاده بود برام. از AI استفاده میکنین شما توی علی بابا؟ آره، هم جاوا ما استفاده میکنه، هم علی بابا و این هی داره در حال رشد و پیشرفته. آقا بذار از اول شروع بکنیم، از داستان شروع علی بابا. ببین خب علی بابا رو فکر کنم همه تقریبا دیگه تو ایران میشناسن، ولی منی که الان 4-5 ساله ایران نبودم خیلی دیگه آپدیت اسکیل و اینی که چند تا بوکینگ انجام داره میشه ندارم. یه ایده از این که الان تو چه اندازه و تو چه اسکیلی دارین کار میکنی بهمون میدی؟ عدد رقم باورت میشه ندارم من چند، ولی حالا حدوده یه نگاه میکنم من چیزایی که برای من مهمه، حالا شاید برای بچه‌ها مهمه، من نگاه میکنم ببینم مارجینمون چقدر، ریسیوان نگاه میکنم چقدر پول تو حساب. کار من همینه. من چیکار دارم چند تا میفروشه. سهم بازارا رو تا یه حدودی میدونم، اینا برام مهمه و در واقع این که جی ام وی مون چقدر، میزان فروشمون چقدر، اینا رو من دیتا میگیرم. تو جزئیات بیزینس نمیرم. از علی بابام خیلی من دور شدم. همین تو الان دی تو دی به اصطلاح یا تو روزمره علی بابا فعال نیستی؟ اصلا من تا 6 تا شهریور بودم دیگه. شهریور که توید کارو گرفت بهم گفت باید اگه من قرار بگیرم باید از این آفیس بری بیرون. آفیس فوق‌العاده خوشگل، اون آفیس روز اوله، دفتر روز اوله. گفت بعد از دفتر بری بیرون دیگه. ما هم رفتیم تبعیدگاه 100 متر اونورتر یه دفتر داریم، دفتر یارا، در واقع مرکز تماسمون بود. رفتم اونجا نشستم. توید که مدیر عامل جدید آوردین؟ توید از اول با ما بود تقریبا، از همکلاسی که هم دانشکده‌ای بودیم. من و نیما و توید هممون پلیمری هستیم. من 76 نیما 78 توید 81. یه جوری با هم شروع کردیم. 6-7 ماه بعد جوین شد. خودش هم سهامدار در واقع جدی کل گروه ماست. آره توید اونجا بود و مثلا عینکی که رو چش هست ما نمیدیدیم. چه جلسه گذاشتیم، خود توید هم قرار بود داشت، از شانس اون توید نبود که آقا مدیر عامل کی بذاریم. چون من از پارسال همین موقع دیگه خیلی از علی بابا دور شده بودم و تمرکزم روی شرکت‌های دیگه بود بیشتر. اونها هم جوان‌تر بودن، هیجان بیشتری برام داشتم، مثل این که بچه تحت‌آقاری است و همیشه یه جوری بیشتر دوست داری. تمرکزم رو اونا بود و علی بابا واقعا داشت آسیب می‌خورد. بعدم خودم میرفتم توی جلسه، مثلا یه جلسه کاری بود یا گیر میدادم به یه فونت که چرا این فونتو گذاشتی. حالا میگفتم آقا بی خیال شو. میگفتم نه اصلا نمیشه، این چه وضعشه. من و علی بابا از دست هم نجات پیدا کردیم. توید میگه من این موقع بچه‌ها رو میخوام مثلا اذیت کنم، میگم اگه مثلا خوب کار نکنین من میرم مجید میاد. من میگم نه تو رو خدا.
بذارین اینجوری بمونه. ولی نکته که داری میگی که از بچهای خودتون که از قدیمی‌ها بودن به مدیر عاملیت منتقل شده، واقعا یکی از نقطه‌های قوت دیگه. یعنی بله. مثلا توی داستان‌هایی که مثلا از استیو جابز هم میشنیدیم، بله. این داستانی که مدیر رو از بیرون آوردن یکی از غلط‌ترین کارها رو چند بار روش تاکید شده. بله. و یه ویدیو معروفی هم از استیو جابز هست که اصلا میگه که بهترین مدیرا کسایی هن که هنزانن، دارن کار میکنن، علاقه هم به مدیریت ندارن. آره. میدونی دیگه از سر اجبار، و چون بهترین آدم برای مدیریتن آره. دارن مدیر میشن. دست گلش همون مدیر عامل پپسی بود. آره آفرین، دقیقاً. بنابراین این خیلی خیلی تجربه خوبیه که نفر آوردین. ولی این داستانم که راجع به فانت و اینا داری میگی، من باهاش یه مقداری رابطه برقرار میکنم. فکر کنم منظورت اینه که بیزنس توی اون اندازه و تو اون سایز وقت تو گذاشتی برای چه چیزای کوچیکی. بله. ولی از یه طرف دیگه هم قبول نداری که اصلا بازی اول از اینجا شروع شد؟ یعنی مثلا از طراحی محصول، از پروداکت، از اینکه بخوای برندینگش و اینا رو بخوای درست نگه داری، ولی بعد از یه مدتی یهو میبینی تمام چیزایی که برای من یه زمانی ارزش بود، یه زمانی این جزئیات برای من خیلی ارزش بود، الان دارم میگم این چه کاریه که من دارم میکنم، چرا وقتمو گذاشتم اینجا. و این اتفاق چند بار برای من افتاد و من شخصا احساس میکنم یکی از قسمت‌های سخت زندگی من این که چند بارم برای من اتفاق افتاد، این ترانزیشن از این چیزایی که یه زمانی برات ارزش بود و حالا داری میگی من دارم روی کار بزرگتری دارم کار میکنم. نمونهش همین الان تو همین بحث این چند وقت بود که به من میگفتین سوال برو وقتتو بذار رو میدیا. من جایی که داشت من پادکستر نیستم و من پروداکتم، ولی چون حالا ایمپکت کاره داره بیشتر خودشو نشون میده، جایی خب وقتتو روی میذاری ازش بیشتره. ببین تو ذهن من ایده شرفی زدی، این بچه اومد که یه لباسی اندازشه، بعد من تجربه هم خودم هم رایان پسرم حضور ذهن دارم، میگم بابا اینو عوض کن، ول نمیکنه، هی اونو میگه نه دوست عادت کرده، ولی این بزرگ شده لباس کوچیک شده. در واقع لباس که کوچیک نمیشه، این بزرگ شده، اون لباس مناسب اون نیست، ممکنه بگیری بدی یه بچه دیگه. فهم منم همینه، اگه کمپانی بزرگ میشه تو همون لباس رو بخوای بپوشی خب کار نمیکنه. در واقع تو لازم بری یه لباس دیگه بپوشی و اتفاقا رشد اینجاست که تو بتونی خودت رو رشد بدی تو حین این پروسه. وقتی خودت رشد پیدا میکنی میتونی آدمای درجه 1 بگیری یا آدمای درجه کنار، در واقع با هم رشد بکنی یا کنار تو رشد بکنن و اونا بیان کارو بگیرن، کاری که خود اونا هم توش شکوفا میشن. یک فوق‌العادگی کار استارتاپ اینه که تو بی اندازه میتونی رشد کنی و آدما این مسیر شغلیشون و این کریر پسشون رو میبینه که من میتونم مدیر عامل بشم. یعنی نهایتی برام وجود نداره، این شرکت به سمت بی نهایت داره میره، واقعا همینجوری به سمت بی نهایت داره میره و من میتونم توش هر چیزی رو برای خودم بسازم. مثلا یه ایده بیارم یه شرکت بزنم جدا بشه. این خیلی فوق العاده است که پایانی درش نیست. این مثل شرکت‌های سنتی نیست که تو ته کار رو ببینی اون باید بمیره تا من برم جای اونو بگیرم. این مجید همیشه داستانای شروع یکی از جذاب‌ترین داستاناست. میدونم الان یه خیلی مدت زمان زیادی میگذره و اتفاقا الان فکر کنم پس توی دوره فلسفی هم هستی. آره. میدونی که مثلا الان خب چیکار کنیم، این کار رو کردیم و اینا و دوست دارم سریع بهش برسم. ولی بیا یکم برگردیم عقب از روزهای اولش که برای منم همیشه جذابه، که تو آشنایی اصلا با دنیای استارتاپ چطوری بود؟ از چه بک‌گراندی می اومدی؟ یعنی بیشتر از سمت مارکتینگش وارد شدی، از سمت بیزنسش وارد شدی، با پروداکتش وارد شدی؟ ایده علی بابا اصلا کجا اومد؟ انتخاب اسمش از کجا اومد؟ من یه ذره پس برگردم عقب‌تر. من متولد 58م. مامانم تاریخ تولدمو نمیدونه، یعنی ما 3 تا داداشیم، هممون شناسامون 25 شهریوره، تاریخ تولد هیچ کدوم اون نمیدونه. میگم مامان تو چجوری تاریخ تولد ما یادم؟ میگه من اون موقع تونتون میزاییدم، خیلی کاری نداشتم، چون 12 سالش بود ازدواج کرده، با خواهرم 13 14 سال اختلاف داره و 23 4 سالگی هم پدر من فوت کرد. یعنی مادرم 24 سالش بود، بابام 35 سالش، پدرم سکته کرد فوت کرد. حالا من یه داستانی هم دارم، من رو پای بابام بودم، عروسی بوده، عروسی تموم میشه، بعد مثلا رو پای بابام خوابیده بودم، آخر شب بابام سکته میکنه میمیره. این خیلی خودم میگم دلم برای خودم میسوزه، تازگی ها قبلا نه. من پلیتکنیک قبول شدم، لیسانس فوق لیسانس پلیتکنیک خوندم، همونجا ازدواج کردم. بعد از پلیتکنیک من برادر بزرگترم کسب کار بازرگانی داشت تو چین، اون موقع چین
مثلا میرفتی چین دست میزد ببینه تو واقعی هستی یا نه. مثلا سال 2001 خیلی چین نمیره. شانگهای شاید بود ولی یه ذره از شانگهای میومدی بیرون نبود. اون منو برد تو دنیای بازرگانی. یه 5-6 سال کسب و کار خیلی خیلی موفق بازرگانی داشتم، درآمد خیلی خوبی ازش داشتم. بعد تحریما و اینا شروع شد، یه ذره اون کار شل شد، من از اون کار اومدم بیرون. وقتی اومدم بیرون شروع کردم اپلای کردن برای خارج رفتن و اینا. همین در اون جابجا میگم کارو، قبلش اپلای کردم. خلاص اومدم بیرون، وضع مالیم خیلی خوب بود، درگیر چند تا پرونده کلاهدهی شدم، نه کلاهبرداری. میدویدم کلامو بدم به یکی. به قول این روان درمانگرم میگفت تو مرگ پدرتو دوباره تکرار کردی. من وقتی علی بابا رو زدم خونم فروخته بودم، ماشینم فروخته بودم، اجاره خونمو نمیتونستم بدم، ولی میخواستم به دنیا نشون بدم میتونم. من اگه بخوام خودم رو تو یه جمله تعریف کنم میتونم بگم من مجید هستم، میتونم بگم من نشونت میدم میتونم هستم. یعنی اصلا بودنم اینه. بعدم خب این دلیل اینم که یه ذره پس گفتی فلسفی، مجبورم یه ذره برم تو فلسفه. اصلا واقعا به نظر من زندگی ما بیشتر فلسفیه تا تک و استارتاپ. کامو یه داستانی داره در مورد افسانه سیزیف، میگه که این خدایان اینو در اثر اینکه خدای مرگ و نمیاد گول میزنه محکوم میکنن که یه سنگو ببره بالای کوه و از بالای کوه ول کنه بیاد پایین و اینو هی تکرار کنه. این ورژن کاموه. ورژن من اینه که محکومیتش این بوده که فقط سنگو ببره بالا. تو اگه محکومیت این باشه سنگو ببری بالا، وقتی میرسی قله چیکار میکنی؟ ناگزیری که ول کنی بیاد پایین و دوباره ببری بالا. نمیتونی همش ببری بالا، میرسی نوک قله و نمیتونی محکومیت رو ادامه بدی. پس باید هی اینو تکرار کنی. محکومیت من اینه که نشونت میدم میتونم. اگه همه باور کردن من میتونم، من چیکار میکنم؟ سنگو میندازم پایین که دوباره نشون بدم میتونم. میگه دیدی نتونست. بعد اون جایی که من خونه رو فروختم، ماشین رو فروختم، همه چی رو فروختم، اون جایی بود که همه گفتن دیدی شانسی بود این کارش و اینا. اون فرمول برنده شدن من تحریک شد، دوباره در واقع استارت خورد. من اونجا توی وسط اون دادگاه ها و پرونده های قضایی که تو تمام تهران بود، یکی از این قاضی ها میگفت اینجا مجتمع شهید حسین نژاد، ما همه برای تو کار میکنیم، اینقدر پرونده قضایی داشتم. نیما رو صدا کردیم، با نیما علی بابا رو استارت زدیم. یه دوست دیگر رو صدا کردیم، علی تیماچی. علی گفت من 3 تومن میگیرم فقط چک کنم ببینم این میشه اصلا یا نمیشه، چون اصلا سایت آنلاین نبود. راجع چه سال داریم حرف میزنیم؟ 92. من همونجا 3 تومن کارت به کارت کردم، با اینکه واقعا مثلا میگم اجاره خونه هم به سختی میدادم. 3 تومن مارکت ریسرچ شنیدی؟ اسم که نمیدونستم، این اسمی که تو میذاری. گفت من 3 تومن میگیرم ببینم این میشه یا نمیشه. آره این اصلا مجوزی میخواد، نمیدونم. نه فنی که ببینم این ربات روی سایت ایرلاینا کار میکنه یا نمیکنه. این ایده از کجا اومد؟ یعنی مدلی دیده بودی؟ من سالها کار بازرگانی میکردم تو چین. سی تریپ وقتی داشت راه میافتاد 2001 2002 که من میگم، تو فرودگاه ها اینا کارت میدادن، من داداشم میرفتیم ما هم دنبال کارتای شماره روند میگشتیم. آقا میشه شماره روند مثلا میداد به ما، چک میکردیم. حالا مهم نیست این کردیت کارتت شمارهش روند باشه یا اون شماره عضویتت، بازی بود دیگه. زودتر میرفتیم فرودگاه. من سی تریپو میدیدم و خیلی تو ذهنم همیشه بود. دیدی یه چیزی تو ذهنت، یه سایت بوکینگ عین اکسپدیاس. الان trip.com مال سی تریپه. اون چاینا تریپ بود، الان trip.com رو خریده تو سطح جهانی. تو هم مثل داستان حسام آرمنده‌ای رفتی بیرون از ایران، یه چیزی دیدی اومدی داخل دیدی نیست. من اون تو ذهنم بود موقعی که ورشکست شدم، همه چی رو از دست داده بودم. یا آژانس خوب داشتی پول در می‌آوردی. گفتم کلامو دادم دیگه. آره کلامو دادم، خیلی خوب پول در آوردم. کلامو که دادم توی اون موقعی که خیلی وضعم خوب بود، این آژانس مسافرتی دیدی آدم پولدار میشه، میگه همه اون موقع تو ایران، الان شاید اونقدر آژانس مسافرتی خیلی با کلاس بود. اون موقع که میگم انگار من پیرمردام خیلی با کلاس بود. مثلا داداش یه آژانس هم بزنیم مثلا. خب همه این کسب و کار از بین رفت بعد از اینکه من، یعنی که عالمه کسب و کار رانتی داشتم. یه شرکت مشاوره تو این زمینه، فکر می‌کردم من راکفلرم مثلا. خیلی توهم توی موفقیتی تو جوانی به دست میاری، توهم میگیرت. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل
که همونطور که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد، این سرویس پاسخگو این نیازه. اگر شما یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیموهوست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. ولی جالبه تو این سفری که اینجا با هم بودیم، چیزایی که من از این ور شنیدم، تو شنیدم که اتفاقا بچگی سختی نسبتاً داشتی. طوری که ولی داری تعریف می‌کنی اینجوری که همش انگار بلبل بوده و خیلی هم اعتماد به نفسم بالا بوده و گفتم کسی که اعتماد به نفسش خیلی پایینه نشون میده که اعتماد به نفسش خیلی بالاست. یه جوریه تناقض. استارتاپ زدن هم یه جنبه اثبات کردن اینه که من میتونم این کارو بکنم. ببین من کودکیم خب داستانیت که تعریف با خانمم دعوا میشه تا مثلا یه ذره صفر میگیره، میگم ببین من مجرم نیستم که، من بیمارم، من 2 سالم بوده رو پای بابام مرده، دلش میسوزه یه ذره نرم میشه. آره خب من از همونجا که پدرم فوت کرد، ما خب مادرم من خودش میگه ما 5 تا بچه بودیم با هم بزرگ شدیم، فقط شما رفتین درس خوندین، من درس نخوندم، موندم شماها رو نگه دارم. به هر حال طبیعتا یه خانواده پرتنش، من هم پدرم مال دهاتای کپو در آهنگ، مادرم مال دهاتای بین قم و کاشونه و خب میتونم بگم از لحاظ خانوادگی ما یه خانواده نمی‌فهمم به چه اسم بذارم روش، به هر حال پرتنش بودیم. من یکی از داداشام با هم دیگه قهر نمی‌کردیم، آشتی هم نمی‌کردیم، فقط هم دیگه رو می‌زدیم. مثلا تو میقوم میزنی قهر می‌کنی، موقع میزنی آشتی می‌کنی. ولی اون خشمی که از نبود پدر بود و خب فامیلی که خیلی من نمیتونم بگم حمایتگر بودن، خودشون درگیر مشکلات خودشون بودن به هر شکلی، اون توی خونه تنشش دائم میزد بیرون. منم تحتقاری بودم، کتک خور بودم و خب مادر من همیشه یه فقر بالقوه‌ای داشت. ما خب پدرم مرد، وضع مالیمون خوب بود ولی یه خونه داشتیم 2 طبقه و یه زیرزمین، مامانم 2 طبقه رو کرایه میداد، ما رو میبرد زیرزمین نگران بود، چون همیشه از آینده، به هر حال اونم فکر کن تو 24 سالگی شوهرش از دست داده، از یه آینده‌ای که سیاهه میترسید، هی پول جمع میکرد. هنوزم همین کارو میکنه. منم این داستان با مامانم دارم، یعنی یه ترسی از آینده دارم. منم پدرم خب فوت کرده دیگه. چه سنی؟ من اصلا داستان برگشت من به ایران که داشتیم با هم صحبت می‌کردیم 2014 اومدم ایران، مثلا 2014 اومدم ایران که همون حساب کردیم شد 93 94. آره. من بابام فوت کرد که من برای مراسم مثلا اومدم ایران، بعد یهو دیگه موندم و داستان ریحون و اینا شد. حالا نمیخوام حرف تو رو قطع بکنم، ولی دقیقاً حالا منم الان مامانم مثلا پشت تلفن که باهاش حرف میزنم، مثلا دیدی مثلا الان مامان مثلا اومدن پنجره خونه رو عوض کردن 25 میلیون گرفتن، میگم ما ول کن دیگه هرس اینا رو دیگه الان من جوان شاید باید بخورم، تو نخور مثلا. میدونی اونا نسل جنگ بودن، میدونی یه ذره اون شرایطی که مثلا قبلش خوب شد بوده، اون سالهای آخر قبل از انقلاب و بعد جنگ و آفرین همش توی این که همیشه یه ممکنه یه آینده سیاهی باشه. آره بعد بر ما رو مثلا جمعه صبح ما صبحونه نمیداد، میگو بریم مسجد دعای ندبه اونجا صبحونه میدن. ولی خب همینا برامون یعنی ماها رو ساخت دیگه به یه شکلی. هممون خانواده مذهبی داشتین یا خودت هستی؟ مذهبی نبود مادرم، ولی مثلا هنوز نماز روزه رو میخونه، ولی به این شکلی که مذهبی باشه به ما بگه بخونین اصلا نه، کاری نداشت. من خودم مؤمن میدونم، مذهبی نمیدونم. مؤمنم در لغت نه در اون معنی عرفی جامعه. به یه چیزی آدم باید اعتقاد داشته باشه دیگه، واقعا قبول دارم. من نمیتونم بگم واقعا معتقدم به اون شکل. مؤمن تو لغت یعنی ذهنی امنه، یعنی امنیت که چیز فیزیکی نیست، چون هر لحظه ممکنه بمیر. خیلی پرانتز باز کردیم، یادم نمیاد. آره تو اصلا کلا ماهیت این آره. این کودکی سخت بود نه من خیلی، ولی موفقیت هم این بود که پلی‌تکنیک قبول شدم. یعنی یادم لنگر رو انداختم که من میخوام دانشگاه قبول شم و توی اقوام ما مثلا درس خوندن مزیت نبود، این نبود که تو اگه دانشگاه قبول میشی مثلا
این اتفاقا چند وقت پیش پادکست رضا علیپور رو گوش دادم، خیلی جالب بود، خیلی تجربه مشابهی دارم. من دانشگاه که قبول شدم اومدم به مامانم گفتم مثلا من پلی‌تکنیک قبول شدم، اینجوری بود که خب شدی که شدی دیگه مثلا نه پس نه اصلا. بعد از یه مدت بیرون پرسیده بودن بچت کجا، مثلا دوستاش و اینا کجاست، گفته بودم دانشگاه مثلا چهار کالج و ایناست. گفتم پلی‌تکنیک میخونه مثلا. اومد من گفتم مثل این که دانشگاه یه باقی شدی یه چیزی شدی. یعنی اولش اصلا خیلی ولیو نبود براش، از واکنش مردم مثلا متوجه شد که نه مثلا ما یه دانشگاه خوب قبول شدیم. ولی دانشگاه که قبول شدم، خب وارد دانشگاه شدم، خیلی رشد کردم. یعنی از یه خانواده‌ای که به یه شکلی بک‌گراندش روستایی بود و خودمون تحت تنش خیلی زیاد بودیم، وارد پلی‌تکنیک شدن یهو انگار وارد دنیای آزاد شدن. اصلا اونجا من واقعا وقتی وارد شدم نسبت به بقیه بچه‌ها جزو اون کف هرم بودم، از لحاظ ذهنی، از لحاظ فکری. مثلا مدرسه ما 300 تا شاگرد چهارم داشت. من یه دوست نزدیکم پلی‌تکنیک قبول شدیم با هم، جفتی پلیمر امیر تقابانی. همه بچه‌ای که دانشگاه آزاد قبول شده بودن عکسشون رو زده بود به دیوار، عکس ما رو نزده بود. رفتیم پرسیدیم که چرا نزدی؟ گفتم اینجا هیچ وقت کسی قبول نشده، اصلا ما باورمون نمیشه کسی رفته باشه. اون شروع در واقع رشد توی زندگی من. ولی پس تو موقعی که علی بابا رو شروع کردی خیلی بک‌گراند تک و پروداکت و استارتاپ چیه و اینا نداشتی؟ من اون موقعی که شروع کردم اصلا نمیدونستم استارتاپ چیه. من یه سال بعد نیما اومد به من گفتش که مجید میدونی ما استارتاپیم؟ گفتم خب استارتاپ چیه؟ گفت میرن جذب سرمایه کنن. گفتم خیلی خوبه که اصلا جذب سرمایه نمیدونستم یعنی چی. یادم یه دفعه اومد گفت مجید ما باید پول میدن حاجی. آره یه دفعه اومد گفت بعد یو ایکس داشته باشین. گفتم یو ایکس یعنی چی؟ گفت یوزر اکسپریانس. فهمیدم چقدر یوزر تجربه، واو این تجربه کاربر حتما چیز خیلی چیز مهمیه، بریم مثلا یو ایکس بیاریم. ما فهمیدیم که استارتاپیم از یه جایی. خب ببین این خیلی برای من سوال برانگیزه، چون من با خیلی صحبت کردم. بک‌گراند من یاد بشه بازرگانی بود. من 5-6 سال کار سنتی بازرگانی انجام میدم. خب برای من جالبش اینه که پس از کجا میرسین یه همچین کارهای خیلی بزرگه؟ چون مثلا ما همچنان به آدما داریم سعی میکنیم مثلا خیلی جاها توضیح بدیم که آقا چقدر دنیا بر اساس تکنولوژی و کامپیوتر و اینا ما مثلا نمیدونستیم خیلی بزرگه، اصلا اینجوری نبود که ما فکر کنیم چیز بزرگه. من ورشکست بودم، هیچی نداشتم، یه ایده بود که سی تریپ تو میتونی یه کار اینجوری انجام بدی. یادت باشه تو از کجا میسی سی تریپ چقدر سایزش گنده است مثلا بزرگه میارزه این کارو بکنی؟ وقتی تو هر فرودگاهی میری هست من کیم؟ من نشونت میدم میتونمم. کسی که میخواد نشونت بده میتونم، وقتی هم زمین خورده لازمه یه کاری تو اون اسکیل بکنه. پس میتونم بگم شاید آگاه نبودم که کار بزرگی میشه، ولی ناخودآگاه اون کار بزرگ بود در من. الان دارم شاید اینو با تو کشف میکنم که وقتی من اینو استارت زدم میخواستم به زنم، به مادرم، خصوصا زنای زندگی برای من خیلی مهمن، بهشون ثابت کنم که نه این اتفاقی نبوده موفقیت قبلی. من نشونتون میدم که من میتونم، بازم میتونم. آره. حالا جالب 2-3 سال بعد از اینکه علی بابا راه افتاده موفق شد، توی جلسه روان درمانی من میرم روان درمانگرم گفتم اگه علی بابا از بین بره، تو دوباره داری آماده میشی برای از بین رفتن علی بابا ها. خیلی برام جالب بود. ما علی بابا چند بار، من نمیتونم بگم که ورشکست داشت میشد، ما چند بار ورشکست شدیم. ورشکستگی چجوریه؟ تو پول مردم رو نداری بدی، به همه بدهکاری، طلبکار میاد داد میز دیگه. ورشکست به قول یکی از بچه‌ها میگه تو رفتی 2 کیلومتری شکست به ما گفتی بیایم بچه‌ها خیلی باحال، ما عقل کردیم فقط نیومدیم. ولی چجوری این کار انجام دادیم؟ یعنی من فهمم اینه که وقتی اون تحلیلای روان درمان 12-13 سال روان درمانی میرم و این قابلیت خیلی مهمه که من شروع کردم خودآگاهی. ورشکستگی رو مصنوعی، ورشکستگی مصنوعی، شما میتونی خیلی پروفیتبل باشی ولی ورشکست باشی. چجوری؟ رفتی خونه خریدی، ملک خریدی، ساختمون خریدی، حقوق کارمنده و بدهیاتو نمیتونی بدی. ما از یه جایی افتادیم تو خرید دارایی، اتوبوس و مثلا چیزای دیگه، کالاهایی که تنجبل باشن. اونجاها حالا کرونا هم شد، کرونا هم خورد. وقتی کرونا خورد من بجای اینکه ترمز بگیرم شروع کردم گاز دادن تو کسب و کار، تو جاباما و توی جاهای دیگه خیلی اینوست کردیم و یه جایی شد که ما پول مردم نمیتونستیم بدیم.
خیلی حرف تو حرف شد ولی جالبه، من خیلی دارم میخواد اینو بگم. یه موقعی تو آرزو میکنی که بمیری، یعنی دیدی آدم میگه کاش بمیرم راحت شد. اون موقعی که این اتفاق افتاد من سند ریحانه خانومم گرفته بودم گذاشته بودم تو رهن بانک، سند مامانم هم گرفته بودم. ریحانه سهام شرکت رفت 75% فروخته بود، اونا رو هم پول قرض کرده بودم. هر جا پول بود من گرفته بودم. یه شب خوابم نمیبرد، قرص خواب خوردم بازم خوابم نمیبرد. یادم میاد 2-3 صبح آرزو میکردم که ای کاش به دنیا نمی اومدم، راه مردنی وجود نداشت. من اگه میمردم تصور کن اون صحنه رو، تو اگه بمیری چی میشه؟ همه یه فامیل رو با خودت میکشی پایین، راه مردنی وجود نداره. و اونجا آرزو کردم که ای کاش به دنیا نمی اومدم که این گندا رو نمیزدم که الان توی این وضعیت باشم. خیلی هم دور نبود موضوع، مال 2-3 سال پیشه و خیلی خیلی تجربه جالبی بود. فقط یادم به خودم گفتم که مجید ادامه بده. یه کتابی داره سختی کارهای سخت، آره The Hard Things About Hard. یه جمله داشت که میگفتش که وقتی نمیدونی فقط ادامه میدی، نمیدونی باید چیکار کنی ادامه میدی. و ما ادامه دادیم. یه اخلاقی هم که دارم، طلبکار که زنگ میزنه دومی زنگ جوابش نمیدم، اولین یعنی اسمش میفته برمیدارم، صدا میگم آقا ندارم، بیالا صبر کن درست میکنیم، ما میدیم این دارایی اونو داریم اونو داریم. و یه کار دیگه این تو زمان حتی یعنی اوج حالا اوج هم شاید نه ولی تو موفقیت علی بابا بود، ولی یعنی بعد منیج کردیم پولاتون رو. آبان 1401 که بعد منیج کردیم، خوب منیج کردیم، رفتیم دارایی خریدیم، پول مردم نداشتیم بدیم، فقط خب تایمینگش خریدی داداش یا بت کردیم مثلا برای آینده. تایمینگش اشتباه بود. تایمینگ زمان آقا این میرسه وام بانک تجارت سرفصل شد، ما پول میدادیم و سرفصل در می اومدیم. تجارت گفت یهو نه کل ماهای قبل رو باید بدین. بعد اون موقع به دکتر ستاری گفتم، ستاری گفت من زنگ میزنم هی این یه گوله بزرگتر شد. بعد وام که سرفصل شد تو وامای بقیه واماتو نمیتونی بگیری، بقیه واما رو هم نتونستیم بگیریم، هی افتادیم. میدونی توی این چیزایی هست که میزنی یه دونه رو یهو دومینویی همه چی میریزه. خیلی چالشای درگیری یه سری پرونده‌های قضایی شدیم، خیلی چیزای مختلفی به هم خورد. اون همه اینا یادت باشه از کجا شروع شد؟ از اونجایی که من مرگ بابامو هی تکرار میکنم، هی این گفتم روان درمانگرم گفت شکست و هی تکرار میکنی، داری به استقبال شکست علی بابا میری. این یه جوری شکست مصنوعی بود، خیلی واقعی بود، ولی به جای اینکه کلامو بدم بره در واقع رفتم دارایی خریدم. اما ورشکستگی رو ما تجربه کردیم، یعنی بکبونش رو داشتیم، برای همین هم بود که خب به هر حال خیلی قوی تر بلند شدیم. یه پرانتزم اینجا باز کنم بگم چی شد که ما خب اینجوری بودیم که بسوزون بره رشد کن. دیدی که تو استارتاپ ها بسوزون، تا اون سال این بودیم آقا بسوزون بره فقط اوردر. من یادمه از اول 1401 که آغاز بحران بود، کسی می اومد تو جلسه میگفت آقا ما سوزوندیم این PC1 این PC2 این یعنی پروفیت کانتریبیوشن 1، اون سود 1 که مارجین میشه، سود 2 بعد عملیات، سود 3 بعد بازرگانی، سود 4 رو من خودم درست کردم بعد از کم کردن هزینه تک و پروداکت، بعد میرسید به PBT که سود قبل از مالیات. اگر این PBTش منفی بود من مثل این کارتونا هست قرمز میشد میومد بالا، میگفتم که خب هر کیم که وقتی یه بودجه داده بود بودجه رو نزده بود. بعد یه عالمه دلایل داشت، دلایل نه بهونه ها، دلایل حرف حسابه. میگفتم که خب دست درد نکنه من این دلایلتو میگیرم. این بچهای دوره میز حقوقم دیر میشد، حقوقا 20 روز دیر میشد، 20 روز دیر میشد. میگفتم بچه حقوق جلساتم بین 10 تا 20 بود، شانس اینا حقوق دیر شده بود، جلسات 10 تا 20 بود. به بچه‌ها میگفتم خب بچه تو الان میری سر کوچه شیر بخری، اون سوپریه تو خودت آدم با شوری هستی میفهمی این دلایلو، اون سوپری هم آدم با شوریه اونم میفهمه، اون دامدارم آدم با شوریه اونم میفهمه. مسئله ما یه گاو بیشوره، برای اینکه شیر بده باید یونجه بگیره. بابا اینا رو بریز دور، فقط PBT باید جنریت کنین، فقط باید سود تولید کنین. که این گفتگو یهو شرکت رو متحول کرد، چون خب سالها هم به هر حال ما برای رشد هزینه کرده بودیم.
بچه ها هم چون میدیدن ما واقعا داریم تلاش میکنیم. من توی همه این 10 سال ما یه بار سود تقسیم نکردیم، هرچی در آوردیم تو کار ریختیم، ما هی ادامه دادیم. این دیدی ما یه روحیه حسینی هم داریم دیگه، آقا دور کارو بگیر وقتی دارید شکست میخوری. واقعا شرکت همراهی کرد، پای کار وایساد، کارایی رو کردیم که تو سالها نتونستیم بکنیم. تک تک بیزینس لاینا سودده شدن. یعنی پکیج اتفاقات اون ورشکستگی رو، همه این پرانتزا رو ببندم برگردم به اونجایی که صحبت شروع کردیم. کجا بود صحبت شروع کردیم؟ من نشونت میدم میتونم. من هی شکست رو تکرار کردم و روان درمانگرم گفت مجید تو داری دوباره به استقبال از بین رفتن علی بابا. ما علی بابا رو از بین بردیم و دلش دوباره نشونت میدم میتونم. اونجایی که مثلا همه دیگه تک تک ناامید شده بودن، بابا خونه رفت، ماشین رفت، شرکتم، دوباره یهو تو اوج در اومدیم. بعد 1402 بهترین سال ما شد. پس راحت کووید و اینا رو رد کردی نسبتا؟ اینجوری که گفتم رد کردیم. که به این میگی راحت باشه راحت. آره عالی. آخه یه چیزی هست، ببخشید، میگه که سختی و آسانی یه ترجمه هست میگه بعد هم میان، یه ترجمه هست میگه با هم میان. مع میشه با هم. من یادمه همین تایم 1401 مهر و آبان و آذر، یادته کی بود؟ موقعی که سعید سرطان داشت. من با سعید در ارتباط بودم. خیلی جالبه. خب سرطان خون میسوزونه. من یادم هی بهش گفتم تو میسوزی اونجوری، من اینجوری میسوزم و تو داری با اون سوختنت پاک میکنن دیگه یه جوری خونو. حالا من خیلی تخصصی نیستم ولی اون فرایند پاک کردن و اصلاح کردنشه که میسوزونه، خیلی دردآوره. گفتم جفتمون توی سوختن هی پاک میشیم. یعنی من میدیدم که توی این رنج و سختی در من گشایش ایجاد میشه. واقعا احساس، برای سعید یادمه مینوشتم، برات میفرستم بعدن پیامای رو واتساپ، احساس این که یک آهنم گذاشتن تو اون بوته هست که آهنو میذارن این میسوزه بعد میارن. واقعا همچین احساسی داشتم. احساس میکنم دارم میسوزم و دارم اینجوری روم میزنن و من طاقتشو ندارم. ولی نتیجه اون فرایند پاک شدن در واقع اون ناپاکی های درون آهنه که منجر، استیل آهن یا هر چیزی، منجر به قوی تر شدن و سخت‌تر شدنش میشه. آره دیگه، هم what doesn't kill you makes you stronger توری. ولی توی این مدتی که پس علی بابا رو زدین، تو نقش مدیر عاملی رو به عهده داشتی یا اوایلش که همه چیه، تو هم درمانی هم 100 تا کار میکنی. من تا شهریور مدیر عامل هم علی بابا بودم هم گروه بودم، ولی تا 2-3 سال پیش گروه معنی نداشت. یعنی 90-95% بیزینس علی بابا بود. اما جاواما بزرگ شد، آروباس. جاواما شماست؟ بله جاواما بزرگ شد. اسمش هم باید ازت بپرسم، علی بابا کجا اومد، جاواما کجا اومد؟ آروباس خیلی الان کار فوق العاده ایه. اون کاری که تو حوزه در واقع ایرلاینا میکنیم اونم خیلی کار عالیه. هی شروع میکنیم اکوسیستمی که داریم میسازیم و بیشتر ساختن. یه کاری تو حوزه در واقع ساخت بومگردی داریم میکنیم. تازه همون قدمای اولشه. با نیما؟ نه نیما تو حوزه کامل برای خودش داره کار میکنه. تو بهره برداری و ساخت ما جدا، یه شبیه همه ولی نیما جدا برای خودش کامل کار میکنه. اینم جزء دیتا هایی بود که گرفتین ها؟ یعنی شما دیدید که توی علی بابا بوکینگ برای، تو جاباما بوکینگ برای فضای خوب زیاد هست اگر باشه، ولی فضای کافی بنده نیست، ولی دیمند هست. خیلی جالبه، مردم کالایی با کیفیت رو میپسندن و بهترین اقامتگاه های ایران الان بخوای برای زمستون تو قشم بگیری شاید جا نباشه. یعنی اول بهترینا پر میشن. اینطور نیست که اول متوسطا پر بشن. بهترینا گرونترینا هم هستن؟ طبیعتاً بهترینا گرونترین هستن، ولی لزوماً به معنی قیمت گران، به معنی من گران رو دوست دارم، لغتیه که وزن داره، یعنی به معنی الکی بالا بودن نیست. نه، بهترینن که قیمتشون هم طبیعتاً گرانه و اونا اول در واقع پر میشن. ما این داده رو دیدیم و دیدیم که از الان وقتی برای قشم تو 10 تا 15 تا خونه رو برای امسال بهمن و اسفند نمیتونی بگیری برای آخر هفته شو،
طبیعتاً اگر کسی بزنه بازگشت سرمایه 2-3 ساله داره، دیتا هم همینو نشون میده. خب تو این حوزه هم وارد شدیم. این خیلی جالبه دیگه، چون مثلا شما یه دیتایی دارین که یه جوری بیریسکش میکنه. بله. ولی مثلا من اگه می‌خواستم کار کنم باید با دوستام آقا میگیره ها، اگه تو قش مثلا یه بوم یهودی بزنی میگیره. خب ولی شما راحت‌تر رفتین این کارو کردین. خب تمام اگه کسب و کار رو دقت کنی همش یه جوری مرتبط به خودمونه دیگه. ما تو کسب و کار غیر مرتبط وارد نشدیم. من تا حالا از علی بابا خرید نکردم. خب نبودم بکنم دیگه تو اون بازه زمانی و اینا. چیه علی بابا میری بلیت سینما؟ نه شوخی میکنم. مثلا میری بلیت اتوبوس و هر چیزی رو تور و هتل و داخلی خارجی هم هر نوع بلیت حمل و نقلی رو میتونی توش بگیری. بلیت تور هتل تور هم هست. بله. آره اصلا علی بابا به تورش، اصلا تورتون معروفه. بیلبورداتون هم مال تورتونه بیشتر. این سالای آخره تور 2-3 سال محصول چرا یه عکس هم گذاشتین علی بابا، من اون برندینگتون تو بیلبوردا میدیدم. پسر انیمیشنش که بالاتر نبود تا یه عکس اون. انیمیشن بعدش اومد دیگه. اول اون بود. منم تو خیابون دیدم علی بابا خوبیش اینه. من تو مدرس داشتم میرفتم دیدم تبلیغ علی بابا زدم کنار خیابون اینجوری بودم که کجا اومد. علی بابا خوبیش اینه که آدما واقعا مستقلن. اینقدری که من تبلیغات تو خیابون دیدم. یعنی ببینم تو در جریان بودی که مثلا یه همچین ریبرند بود یا فقط صرفا برای یه تبلیغ بود؟ ریبرندینگ رو انجام دادیم. اگه بشه لوگومون یه چشم داشت و اینا الان یه ایه. ببین بچه‌ها به من میگن ولی تصمیم کامل توی خودشون گرفته میشه. میگم بیلبورد من تو خیابون دیدم، یه پسر خیلی خوشگل گذاشته بود، خیلی حاشیه داشت رو لزوما، ولی حاشیه‌اش بد نبود خیلی. یعنی اینکه خب توجه جلب میکنه دیگه. توجه منفی هم نبود، خیلی کانتروورشیال بود، یعنی بحث برانگیز بود. روی همین حساب خوب بود. من اگه برگردم اون راه رو دوباره میام. اینطور نبود که منفی باشه برامون، نه بحث برانگیز بود. خب بحث برانگیز توجه جلب میکنه. بعد آوردن کارتونش کردن قرارداد اون که تموم شد. بعدم که ریبرندینگ از اون لوگویی که یه چشمش هواپیما بود به این ای تغییر دادن. واقعا من افتخار میکنم که این کارات تایید اصلا جوری نیست که با من میگن آقا اینجوری اطلاع میدن. خیلی موقع هم اطلاع نمیدن، یعنی اگه اطلاع بدن لطف میکنن. روش مدیریت تو علی بابا رو من دارم میخواد بهش بپردازم. روش مدیریت تو علی خیلی خیلی دیکتاتوریه. دیکتاتوری فوش که نیست، یعنی تو از بالا دیکته میکنی. ما هیچ وقت رأی گیری نکردیم، یعنی حداقل من یادم نمیاد. اما یه چیزی داره، دیکتاتوری مبتنی بر گفتگوه. یعنی چی؟ یعنی اون آدمی که میخواد تصمیم بگیره و دیکته کنه نظر همه رو میگیره. حالا خیلی جالبه، تو اگه روش مدیریت دیکتاتوری کردی، خب مدیر مارکتینگت هم باید دیکتاتوری باشه دیگه. همین جوریه. تو اختیارت تا مدیر مارکتینگه، تو اختیارت تا مدیر، از اونجا بعد دیگه اختیار اونه. تو اختیار اینو داری اونو اخراج کنی، اختیار نداری تو کارمون دخالت کنی. حالا ما دخالت هم میکنیم، به هر حال دیکتاتور که ور نمیشینه، قبول نمیکنن آدمو. فرهنگ فوق‌العاده‌ای که ما داریم اینه که آدم‌هایی دووم میارن که شنونده، خیلی این فاکت خیلی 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 مهمه. شنونده یعنی حرف به جونش بشینه، بعد ببینه موافقه یا مخالفه، نه اینکه حرف از شما به من میداره میاد این وسطش تحریف بشه. حرف به جونش بشینه بعد بگه مخالفم یا موافقم. این خیلی مهمه. این نداشته باشی نمیتونی تو علی با کار کنی. و دوم شخصیت مستقل داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی تحت فشار دیکتاتورای بالادست این نشکنه. اگر بخواد بشکنه تو علی با دوام نمیاره. این دوتا با هم خیلی خیلی چالش ها. تو ظاهرش ساده است، شنونده بودن که طبیعتا نادره. حالا اگه شنونده باشی مستقلا بخوای باشی، خیلی باید اعتماد به نفس و یه لغتی داره سلیم و نفس باشی تا این کار رو بتونی در بیاری. اونم تحت فشار آدمای سهتر نگم بعدن ترس آدمایی مثل ما. ببین ولی خیلی جالبه اینو میگی. حالا وقتی داری میگی که آدم باید خیلی دیکتاتور باشه اولش، که شاید یه مقداری همون اول که آدم به گوشش میخوره اینجوری باشه که کم کانتر اینتویتیوه، اینجوری که اتفاقا مگه نباید بشین صحبت بکنیم. ولی الان من خودم که
دیکتاتور اعظمم. خب ولی بعدها دیدم که تو مصاحبه و تو کتابام خوندم که اصلا یکی از بهترین راه‌ها که ساکسس ریت و دلیل موفقیت بالایی داره، چون روزهای اول تو میدونی چی کار میخوای بکنی، تو روششو میدونی، تو میخوای سریع اجرا کنی، حوصله نداری وقت بذاری. قبول دارم توضیح باید بدی که شیرفهم بشن ملت، ولی واقعا شیرفهم نشدن آدم کارشو میکنه. آفرین. آره. نکتهش اینه، یه تمایزی داری که تو حرف اونا رو بشنوی. این اگه حرفو نشنوی به نظر من حتما، یعنی من دیکتاتوری تصمیم میگیرم اما حرف مخالفین رو میشنوم. من یادم نیما جلسه گذاشت خواستیم اپو لانچ کنیم، اپ علی بابا رو، بعد همه تو جلسه مخالف بودیم. نیما گفت خب مرسی خیلی ممنونم، ما اپو فردا لانچ میکنیم. بهش گفتم که فلان شده، تو اگه میخواستی کارو بکنی خب چرا ما رو جمع کردی؟ گفت نه من میخواستم ببینم آیا چیزی هست که ندیده باشم. دیدم همه حرفای شما رو خودم دیدم و تصمیمم اینه که این خیلی مهمه که حرفو شنید، گفت خب نه همه اینا رو من دیدم ولی همچنان تصمیمم اینه. این شنیدنه مهمه و الا تو گیر مواضع خودت میافتی، تو دیدگاه‌های خودت قفل میشی. یه موقع هم تو توضیح میدی آدما قانع نمیشن، اصلا شیرفهم هم نمیشن، اصلا میگن ما نفهمیدیم تو چی گفتی. اشکال نداره، من میرم کار خودم. not my problem. آره. درستم میگی. من هنوز که هنوزه مثلا با یه سری دوستای قدیمم که توی زمان ریحون داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم که حالا تو پوزیشنای مثلا فروش و اینا بودن و خیلی جاها با نظرشون موافق نبودم و بعد کار خودمو کردم و هنوز بعد این سال 10 سال مثلا میام ولی من اینو به تو گفتم داداش تو فقط یه زاویه قضیه رو داری میدیدی، من داشتم 100 تا من قضیه تو رو هم دیدم، تو همونو دیدی فکر می‌کنی چه تصمیم ساده‌ای بوده چرا من اون کارو کردم. من اونو که نه تنها اونو دیدم 10 تا چیز دیگه هم دیدم، تازه وزنم کردم گفتم باز این کار میچربه که این کارو بکنم. فکر نکن از یه ور دیدی فکر می‌کنی خیلی میفهمی من نفهمیدم. میدونی این داستانا رو همیشه داشته. یاد یه خاطره افتادم، من یک بار تو علی با جلسه رو ترک کردم، یعنی مثلا با ناراحتی 15 اسفند 99 اگه یادت بیاد اسفند کرونا تو ایران 1 اسفند 99 شروع شد. پروازیات همه خوابیدن، همه چی قفل شد. یه سری چارتر کننده بودن که میرفتن از اینا پرواز چارتر میکرد، اینا گذاشته بودن زمین. اون مدیر بازرگانی به من زنگ زد که مثلا 14 اسفند 99 بیا من بهت پرواز چارتری بدم. منم رفتم گرفتم، اومدم شرکت و جلسه گذاشتیم. بچه گفتم بابا این چه کاریه؟ گفتم خب این همه سال ما می‌خواستیم مهمون بدن نمیدادن الان دادن. گفتم مگه خب یارو شوت الان داده، کسی هواپیما سوار نمیشه به تو داده؟ من یه چیزی بهم میگفت مجید این کارو باید بکنی، اما این دهنم ببینید میگم بسته بود. جلسه گذاشتیم ولی مسعود طباطبایی و موقع علی بابا بود، هی میخندید میگفت بابا حرفاش هم درست بود همش. من نمیتونستم جواب بدم، اینقدر عصبانی شدم. آنلاین بود جلسه، در لپتاپو بستم اومدم بیرون. یه لحظه دیدم من نمیتونم چیزی بگم، حرفا درست بود و همه داشتن حرف درستی میزدن ولی اینقدر قفل بودم مغزم میگفت آقا برو، ولی همه حرفا درست بود. شاید بگم دلم میگفت برو، همه حرفا درست بود. ولی خب همون قرارداد ما سود کردیم و از دل همون این کاری که تو صنعت هوایی داریم میکنیم یواش یواش رفتیم موتور هواپیما در آوردیم، یواش رفتیم هی قطعات بیشتری آوردیم، از دل همون این کار در اومد. اینم باز دوباره جزء از همون نکته هاست. من خودم خیلی آدم به اصطلاح اینتویتیوی هستم، حالا اصطلاح فارسی اینتویتیو شهودی هستم آفرین. و همینجوری یه الخی خیلی کار رو هرچی احساست بهت گفته، حالا اتفاقا ولی خیلی یعنی خیلی یاد گرفتم کنترلش کنم، بدنمو بشناسم و اینا. و بعد از اینکه تو یه مقداری بالغ‌تر میشی اینطوری که خب بعد یکم هم گوش کنی دیگه، احساس می‌کنی حتی باید کنترل کنی هر چند هر احساسی هم بهت میگه که نباید اینجوری بپذیری که میدونی. تا دوباره الان فهمیدم که نه داداش باید واقعا تراست کنی و به قول خودت به شهودت تراست. آره و به قول خودت بعضی موقع هم قابل دفاع نیست. منم تو اون موقعیت خیلی بودم که اینجوری بودم که آقا مثلا حتی الان که با محسن بیزنس پارتنرم، خب محسن قشنگ از اون خیلی آدم لاجیکال و منطقیه و همیشه منو راضی میکنه، یعنی میتونه من راضی، من بگم آقا بریم این کارو بکنیم و اینا، محسن منو میتونه راضی کنه که نکنیم و بعد چون من راضی میشم
بعد همیشه هم almost every time، یعنی همیشه هر بار من درست بودم. حالا یعنی اینجوری که ای بابا گفتم به محسن این کارو کرد. بعد الان جدیدن دیگه با محسن صحبت می‌کنم اینجوریام که منو قانع نکنی ها، اصلا نمیخوام با حرف بزنم چون میدونم منو قانع میکنی. و بعد دوباره فهمیدم که و بعد دوباره هم خوندی، یعنی خیلی جالبه. یه سری یه مقاله در اومد چند وقتش اسم نویسنده‌ش یادم نمیاد، حسام توییت کرد منم ریتوییت کردم، فاندر مود. آره مال ایر بی ام بی، برانچسکی ایر بی ام بی. آره اینا که میگن بابا تو بیا مدیر بگیر اینا، با فاندر مود یه چیزیه که اصلا این قابل نیست که یکی دیگه بیاد اون کارو بکنه. یه جایی تو یه شهودی داری توضیحش نمیتونی بدی، جواب نداری براش، حرف همه درسته ولی تو میگی اینو بری، ممکنه هم اشتباه باشه. ببین من یه چیزی دارم خیلی میگم، همیشه میگم بزرگترین آسیبا رو به شرکت اول من زدم، بعد توییت زده، بعد احمد زده، بعد نمیدونم سعید زده، بعد یعنی ماها که مدیرای اصلی علی بابا هستیم، ما بزرگترین آسیبا رو به علی بابا زدیم. خب چرا هستیم اونجا؟ چون منافع بیشتری ساختیم. خب پس یعنی چی آسیب زدم؟ آقا تو که بیشترین تصمیماتو میگیری، نه تعدادی، از لحاظ اهمیتی معلومه که از یه عالمش اشتباست. همین ساختمون گرفتیم و رفتیم توش ساخت و ساز انجام دادیم، ساختمون اجاره 2-3 میلیون دلار پول ریختیم دور، کاش که چیز درست میساختیم. من کردم. آقا اون رفته تبلیغ کرده اشتباه. خب مگه میشه اشتباه نکرد؟ تو 10 تا تصمیم میگیری، 5 تاش اشتباهه، 5 تاش درسته، ولی اونا رو جبران میکنی. مهم اینه که از اشتباه زود یاد بگیری، تکرارش نکنی و اون درسته رو هی روش وایسی و در واقع قدرت بدی. پولت هم تموم نشه. نه پولت هم تموم نشه. این نتیجه اون شنیدن است. تو داشتیم ما هم گفتگو میکردیم، اون 2 سالی که تو نبودی اگه بودی امروز به نظر من ریحون، چون اون فاندر موده میدونی اون باید تو دل کار باشه. آره حالا کسایی که داستان فاوندرز مود رو نمیدونن امیدوارم حتما سر نخشو بگیرن و راجعش نگاه بکنن. آره سرچ کنن در میاد. آره ولی نکته اینم این بود که توی همین دوره کرونا ایر بی ام بی که همین سایت میتونه خونه ملت ازش برن بگیرن و اینا، اونم بیزنسش خوابید دیگه. و اصلا پسر حاجی میگفت من در عرض یه روز یه بیزنس بیلیون دلاری گنده که دادم، فرداش فهمیدم شاید فردا فیل کنم. آره. یعنی اصلا یکی از بزرگترین تعدیل‌ها رو انجام داد، ری استراکچر کرد، تیم‌ها رو کوچیک‌تر کرد، اصلا مدل بیزنس هم عوض کرد. یعنی گفتش که اصلا رفت توی مدل دیگه. یعنی از مثلا کرونا برای خودش که یه چالش بود گشایش ساخت. آفرین دقیقاً. حالا جالبه برای علی بابا هم کرونا یه اتفاق بیرونی خوب و بد نداره. منم که چجوری یا بهش میگم مشکل که باید حلش کنم یا میگم چالش که ازش گشایش بسازم. یادت بیاد کرونا ما تعدیلمون خیلی سر و صدا کرد. کرونا تو اوج تبلیغات ما اتفاق افتاد. ما 300 نفر رو همین مثلا 13-14 اسفند همین حدودا بود 300 نفر تعدیل کردیم که خیلی سر و صدا کرد. کلی مردم و اینا در موردش حرف زدن. اشتباهمون این بود که بیانیه رو تو توییتر گذاشتیم به جای اینکه بریم یه جا مصاحبه کنیم. ولی کرونا ما رو نجات داد. اگه کرونا نمیشد من میتونم بگم ما از بین میرفتیم. اون تعدیله، اون همدلی که بعدش ایجاد میشه. یه دونم یه کتابی داره، این کسی که رو سریال کار میکنه آمریکایی، اسمش چیه؟ HBO نه اون یکی که نتفلیکس، یه کتابی داره که میگه آقا تعدیل ما کردیم بهره‌وری رفت بالا، بهره‌وری ما 300 نفر کردیم، نه به خاطر اینکه اونا بد بودن، نه اونا آدمای درجه یکی بودن، ما اشتباه کرده بودیم. تو وقتی آدمی توی آدم درجه 1 رو بیار بذار وسط یه کاری که نیازی نیست، بدتر میشه کار. چرا؟ چون آدم درجه 1 که کار نداره باید کار انجام بده، خب به یه شکلی میاد کار بیشتر به هم میریزه. شرکت واقعا خیلی بهره‌وریش رفت بالاتر. زیر ساختمون رو درست کردیم، جاوا ما فرصت گرفت خودش رو دوباره از اول نوشت. اون موقع ما 5م بازار بودیم، الان ما 70% سهم بازار آنلاین رو داریم توی در واقع جاوا. میخوام بگم که اون چالشت همش از فاندر مود در می اومد، یه جایی یوهو گشایش میشه برات. منم با خیلیا کار کردم که بعداً مجبورم ازشون جدا شم. یعنی احساس کنم آدمی که از من دلش پر باشه زیاده توی حوزه کاریم و احساس هم میکنم از دید اونا اینجوریه که حالا مثلا اخراجشون کردی و احساس میکنم مثلا من اینجوری نشستم گفتم اخراجشون کردم و اینا تو دلشون. ولی همیشه مثلا با خودم اینطوری بودم که به قول تو دقیقاً یه فیلیره برای تو دیگه، یا استخدام درست نبوده پس از اول، یعنی کار اولت استخدام درست نبوده، یا نتونستی شرایطی رو فراهم بیاری که این آدم توش رشد بکنه، یا نتونستی اون اتنشن رو بهش بدی. در آخر هر جوری حساب بکنی اشتباه
من بوده. واسه همین تمام دوستانی که صدای من میشنون من شرمنده‌ام، یعنی آخرش واقعا اشتباه من بوده. من یه تحصیلدار داشتم اسمش سهراب قنبری بود، مال اون کسب کار سنتی. دعوامون شد، هر دفعه با این دعوامون شد من بدرفتاری میکردم. اون موقع 50,000 تومان میذاشتم رو حقوقش. یه بار بهم گفت بخوره تو سرت این 50,000 تومان، درست با من رفتار کن. اصلا دلیل اینقدر این حرف تحقیرآمیز بود من رفتم روان درمانی. از اینجا شروع شد. گفتم آقا من عصبانی میشم، رو حقوق یارو میذارم، یارو هنوز شاکیه. خلاصه از من جدا شد، گفت من میرم یه کسب و کار میزنم، این در کسب و کار تو رو میبندم. چند سال بعد سوار چیز بود، لکسوس بود، لکسوس نه لنکروز بود. یعنی 7-8 سال طول کشید ولی وضعش خیلی خوب شد. و برای من این بود که بابا اگه آدم درست جای اشتباه بذاری، هم به خودت خیانت کردی هم به اون. اصلا این نبود که من اشتباه کردم اون رفت، نه من کار درستی کردم اون رفت. برای اینکه آدم درست جای اشتباه بود. همین حرفی که تو میزنی، استخدام اشتباه، جای درست نذاری، نتونی ازش استفاده کنی، میره بیرون، طرف شکوفا میشه. خیلی از پیش ما رفتن، به نظر من همچنان امروز به درستی رفتن و رفتن بیرون خیلی موفقن. من خوشحالم چون جاش اصلا پیش ما نبود. اون که رفت بیرون شکوفا شد. اگه پیش ما میمونم تو سر کله هم دیگه میزدیم. کانادا یه پروگرامی داشت، ما وقتی بهتر مدت تو کانادا اون اول زده بودیم که پول بهت میداد اینترن بگیری. اما اینترن میگرفتیم. خب اینجوری پول که داریم میده، یه سری هم جوون تازه نفس میخوام بیان، چرا که نه. و تجربه خوبی نبود، به خاطر اینکه اینترن داشتن هم برنامه میخواد، پروگرام میخواد، منتور باید بذاری بالا سر یارو، یه نفر رو باید داشته باشی بتونه اینا رو کنترل کنه. و اونجا بود که مثلا من دیگه حتی خیلی مثلا من ایمیل میگیرم آقا سهیل اگه میشه من حتی مجانی هم میام برای شما کار میکنم، دوست دارم تجربه پیدا کنم، آفر خوبیه. ولی من فهمیدم آقا نه، من فرصت تو برای من کار ایجاد میشه دیگه، حالا باید کمکت کنم، باید چکین کنم، باید هواتو داشته باشم، نه نمیشه. یا اینجوری آقا چی من میام مجانی دارم کار میکنم. مامانم میگفت کامل خودت نیست، کادون که مال خودته. ولی یه موردی رو میخوام جدی باهات بحث بکنم، به خاطر اینکه ما اینا رو میشینیم راجعش حرف میزنیم، ولی واقعا داینامیک اتفاق زمانی که داره میفته با این حالتی که داریم راجعش حرف میزنیم متفاوته. بله. ببین مثلا داریم راجع به این حرف میزنیم که رفتی مارکتینگ گرفتی، انگول کارش نکن، حرف درستی هم هست، از همه بیرون دارن. بعد بعضی موقع خب اینجوری خب چرا میکنیم، یعنی مثلا من تو این شرایط خیلی زیادم، نه یعنی اینجوری که حرفام با هر جفتش درسته. ببین من نیما حرفی در مورد من میزنه، میگه مجید مدیر رو میاره، یعنی داشت برای که توضیح میداد من داشتم میشینم، میگم مجید تو میای یه هفته بعد مثلا میای 5 تا آجر میچینی رو هم، یه هفته بعد میاد یه لگد بهش میزنه، اگه ریخت که دهنت سرویس، میاد تا ته تو کار دخالت میکنه، بعدم مثلا باعث جدایی میشه. اگر نریخت میره 6 ماه بعد میاد یه لگد محکم تر میزنه. اگه ریخت که هم داستان قبلی، اگه نریخت میره تا چند سال بعد نمیاد. ببین خب تو آخرش اینه که یا طرفو میذاری، یعنی یکی استخدام میکنی، بعد میبینی که این خروجی داره یا نداره. اگه داره خروجی میده که دستش هم من میبوسم. کسی به من میگه شما فرمودین تو در کلام میگه این حرفا چیه، تو نتیجه بده. یاد هر کاری دلت میخواد بکن. احترام به هم دیگه تو نتایجه. من هرچی به تو احترام بذارم ولی حقوق تو رو ضایع کنم، تو هرچی به من احترام بذاری خروجی ندی که کار نمیکنه. در واقع اگه طرف داره خروجی میده هر جوری دلش خود انجام میده، اما اگه خروجی نمیده یعنی چی؟ ولش کن. ببخشید کسب و کار از بین میره. این شانس من این بود، من شدم نشونت میدم که میتونم. در واقع علی بابا دستاورد من نیست. علی بابا این سوسک، میگم زندگی سوسکی، این سوسک است میزنی رو میز اونجا نشسته پا میشه میپره. این هاردوایرد تو مغزش، این سیم کشی شده سخته تو مغزش. طبیعیه من وقتی شدم نشونت میدم میتونم معطوف به نتیجه‌ام. برای همین با آدما من چیکار کنم؟ اگه بخوام یه جمله بگم بچه‌ای که دارن استارتاپ میزنن، آقا معیار فقط یه چیزه، از خدا و کمال و اینو شروع کن. هم اونا رو اولین چیز نتیجه. آقا خروجی داره یا نداره؟ تنها چیزی که ارزش داره چیه؟ ارزشه.
امام میگفت دانشگاهی که دانشگاه نبود. بابا خیلی حرف درستی بود. دانشگاه باید دانشگاه باشد. آقا چیز ارزشی که ارزش نیست ارزش نیست. ارزش وقتی ارزشه که ارزشه. بابا ارزش اگه خلق میشه تمام همه باقیش همه چی میاد. من تو زندگیم ندیدم چیزی ارزش خلق کنه من نتونم، یا کسی ارزش خلق کنه من نتونم باش کار کنم. آره به قول تو حتی اگرم خلاف سلیقه‌ام باشه اگه داره کار میکنه دیگه موافقم. و میدونی این نکته که وجود داره، اشتباهی که آدما فکر کنن. ببین من دیدی به قول ناوال میگفت همه آدما به هر حال یه روزی فیلسوف میشن. تو هر کاری رو 100,000 ساعت 10,000 ساعت بکنی بالاخره فیلسوف میشی. میدونی یعنی هر کاری، یعنی تو کفاش هم باشی بالاخره فیلسوف میشی. و من با اون شهودی که راجعش حرف زدی، من تا چای خیلی عجیب غریبی که شاید، یعنی این همه کتابا رو خوندی، خودت هم تجربهش کردی، بعد یه تاچایی یا یه سرنخایی پیدا کرد که اینو کمتر راجعش حرف زدم. من خیلی تو اون قضیه دارم سعی می‌کنم فعالیت. یه کتابی آخر از شاید مثلا این پادکستایی که تا حالا شده آخر ازش یه کتاب درم که بگم آقا این چیزی بود که من آخرش متوجه شدم. و نکته که تو راجع به همین آدما داریم میگیم، آدما فکر کنم میگن تو یارو استخدام کن بهش کاری نداشته باش، در صورتی که نکتهش اینطوریه که اتفاقا اعتماد چیزی نیست که اصلا بهش میگن دیگه، میگن trust is earned. میدونی تراست رو به دست میاری، نه که میگی به من اعتماد کن. کاری نداشته باش. ما دست به گریبانی با هم دیگه با مدیرا. یعنی چی کاری نداشته باش؟ تو هاش من وارد نمیشم، شو میذارم مایکرو تو نتایج که وارد میشم. اگه نتایج نیومد یه کوچولو میرم دست و پنجه نرم میکنم ببینم تو ها میشه. بعد چون من نه تک بلدم نه بازاریابی بلدم. دیدی پرسیدی دیتا چند تا، اول گفتم من نمیدونم چند، من چیکار دارم چند تا، من فقط باش خروجی رو چک میکنم. یه چیز دیگه ای هم خیلی دلم میخواد بازش کنم تو کسب و کار ما تو علی بابا. ببین من 12 از اون پسره بود موتور سواره به من گفتش بخوره تو سرت، سر من داد نزن. رفتم روان درمانی. ببین روان درمانی و توسعه فردی قابلیت محوری ماست. مثلا توی علی بابایی میبینید مثلا یه ادبیات خاص داره، میگه فهم من اینه، من اینجوری میفهمم، یا نظر من اینه، نمیگه اینطوریه، میگه مدل فکری من اینه. ما سالها روی این موضوع کار کردیم. یه جلسه روان درمانی گروهی داشتیم، همه بچهای شرکت، روان درمانگر بود، همه بچهای شرکت، و خیلی تجربه فوق العاده ای بود. منم پول نمیدادم، هر کس پول خودت میداد. اصلا یه پروژه 2-3 ساله بود من با روان درمانگرم پیش بردم که گفت اگه بچه شرکت انقدر به تعداد کافی باشن به من اعتماد کنن میشه این کارو کرد. همشون هم هنوز میرن، خیلیشون از شرکت، اصلا گروه از بین رفت به خاطر اینکه خیلیشون از شرکت رفتن، ولی هنوز همشون میرن روان درمانگری. و جدا از اون رو توسعه فردی، رو ادبیات در واقع پیشوایی یا لیدرشپ خیلی کار کردیم. پیشوایی یعنی پیشوایی من بر خودم. یه جوری میترسم کتک بخورم ولی نمیتونم اینو نگم این سر خوب تکون دادی. یه جوری ما شبیه فرقه ایم. تو میای تو علی بابا اگه بگی اینطوریه، یا هم بذار مثال ساده تر بذارم، میگید مثلا فلانیم عصبانیم کرد. آقا عصبانیم کرد یعنی چی؟ عصبانی شدم. کی مگه تو اون همون کار انجام داد من عصبانی نشدم؟ چرا تو نه دیدی توهین کرد؟ آره اون توهین کرد، تو چرا عصبانی شدی؟ آقا معلومه هر کی توهین میگه. کجا آوردی معلومه هر کی تو؟ خیلی آدما بهشون توهین میشه عصبانی نمیشن، میره از حق خودش دفاع میکنه یا اصلا اهمیتی نمیده. این خیلی مهمه که توی علی بابا ما مدل فکریمون، من نمیگم این حقیقته، مدل فکریمون ما میگیم مدل سابجکتیو یا دروناخته است. ترجمه ما میکنیم دروناخته. یعنی چی؟ یعنی نگو ایمیل ندادی، بگو ایمیل نگرفتم. نگو اینو گفتی، بگو اینطور شنیدم. و بین چیزی که تو میگی و چیزی که من معانیش هم فرق میکنه، چون تقصیر رو داری میندازی. خیلی فرق میکنه. من اگه گفتم تو گفتی با هویت من یکی شد. هر چیزی خلاف اون چیزی که من گفتم تو گفتی و هر شاهدی حمله به هویت منه. تو مغز همون کاریا میکنه که تو با چاقو انگار داری به من حمله میکنی. برای همین این باعث میشه گفتگو نرم بشه. تو علی بابا تنش بالاست، خیلی بالاست، ولی نه تنش از جنس تنش من با تو برم با خودم فکر کنم چرا سهیلی اینو گفت چرا جوابشو ندادم. نه، تو وقتی نتیجه گرا شدی، تو گفتگوی قبلی گفتم فقط نتیجه مهمه، پس دیگه حرف حسابو نمیخری.
آقا طرف میاد بهونه نه ها، نه من گفتم بهونه، نگفتم توجیه، حرف حساب. آقا حرف حساب میزنه. هر آدم منطقی، هر آدم حسابی بشینه دور میز میگه بابا خب این چقدر آدم بیشوری هست، این داره حرف حساب میزنه. میگم آقا من ایشون نیست که حرف حساب یا ناحساب میزنه، بره با ناحسابی. من چیکار دارم؟ نتیجه دادی یا ندادی؟ اگه نتیجه دادی دستتو میبوسم، اگه نتیجه ندادی بیا اینجا بشینی ببین چه وضعشه. اونم بعد میاد میشینه میگه خب اینا دلایل. میگم نه، دلایل که به درد آور نمیخوره. همون قصه گاوه، آقا اینا رو ببری بدی گاوه که شیر نمیده، با اینا گاوه آخر یونجه میخواد. این نتیجه گرایی خیلی چالش ایجاد میکنه و اگر تو خودتو به شور به حساب نکنی، بر نظر من اون روان درمانگریه، اون توسعه فردیه، مدیتیشن، یوگا، اعتکاف، همه اینا به شور به حساب در واقع صیقلی کردن تیزی های شخصیته. اون تجلی نور اون آدمی که هست بزنه بیرون به جای اینکه اون تیزیشو گلولایش بزنه بیرون. این خیلی قابلیت محوریه تو علی بابا. من مدعی اینم، میگم هر کسی بالاتر از 1 سال تو اون لایه مدیریت ارشد علی بابا، تو اون لایه دیوسالارای علی بابا کار کرده، کیفیت زندگیش با همسرش، با مادرش، با فرزندش، با خانوادش نه بهتر شده، عظیم متفاوت شده، یه چیز دیگه شده، یه دنیای دیگه شده. تو اگه از من بپرسی مجید دستاورد تو چیه؟ میگم علی بابا که نتیجه نشونت میدم میتونمه. این دستاورد من نیست، من اون اتفاق افتاد به یه دلیلی این شد، من شدم نشونت میدم میتونم، این بخشی از اون کار. میگی خب پس دستاورد چیه؟ میگم اون چیزی که قرار نبود اتفاق بیفته دستاورد منه. چی قرار نبود اتفاق بیفته؟ این که من رابطه فوق‌العاده‌ای با همسر، فرزندان، مادرم و خانواده و همکارام داشته باشم. این اون قابلیت محوری ما تو علی باباست که میتونیم با هم دیگه تو اوج تنش کاری گفتگو کنیم، با هم دیگه کار کنیم، از چالش ها گشایش بسازیم. این خیلی کلیدی و محوریه تو مجموعه ما. اصلا میگن پروفشنالیزم یا حرفه‌ای بودن معنیش اینه که it's not personal، شخصی نیست. آقا حتی داریم دعوا هم میکنیم کل ولی خب سخته اینو واقعا به اون مرحله برسی. من مدعیم ما تو علی بابا به این رسیدیم. من مدعیم که توی اون لایه در واقع لیدرشپ شرکت، لایه پیشوایی رهبری شرکت، ما اینو داریم که تنش خیلی بالاست. ما یه مدیری از بیرون اومد توی جلسه، اولی بار بود تو جلسه شرکت کرد، بعد از جلسه بعد دوباره گفتش که آقا چرا انقدر دعوا شد؟ گفتم دعوا آره من هم این تجربه زیاد دارم. گفتش که نه دعوا کردیم، خیلی جلسه پرتنش بود. گفتم خیلی جلسه خوبی بود، خیلی خوش گذشت. ببین 2 هفته بعد رفت گفت این چیزی که شما بهش میگین خیلی جلسه خوب، در نظر من دعوای تو. منم محسن از ما این سری داستان تعریف میکنه برای من، میگه یارو مثلا پسر اومد گفت سهیل اوکیه، بعد گفت سهیل آره بابا سهیل خوشحالم از مشکلم داره الان میزنه، ولی از دید اونو ولی خب جالبه داری اینو میگی. یعنی توی علی بابا بیشتر به خاطر اینکه فرستنده رو تغییر بدید، یعنی بگی آقا تون کلمات رو درست کن، درست‌تر حرف بزن، که حالا شاید حالا در داخل ترایب بشه رو بقیه آدما نمیشه، گیرنده و کسی که داره این قضیه رو دریافت میکنه روش خودش بیشتر کار کرده. یعنی نرفتید بگید آقا حالا اونم میگه آقا بکن دمت گرم، ولی من مسئول احساسات خودمم، من مسئول شنیدن خودمم. تو بیا به من تندی کن، من میگم منقبض کننده ای تو رو من میتونم منبسط کننده بشنوم. آیا این به این معنیه که ما تندی یا بیادبی هر کسی رو؟ نه، حتما به اون رسیدگی میکنیم، ولی اونو جدا رسیدگی میکنیم، اینو جدا. این نیست که آقا راست میگی. بله من هم حرف اونو بیادبی شنیدم، نه اینکه بیادبی کرد، حتی من هم اینطور شنیدم، بقیه هم اینطور شنیدن، این درون آخته شد برون آخته، سابجکتیو شد ابجکتیو. درست میگی، اما تو هممون نشسته بودیم تو عصبانی شدی. به عصبانیتت بپرداز، ببین چی شنیدی، به کجای تو خورد، بعد جدا به اونم رسیدگی میکنیم، حتما به اونم رسیدگی میکنیم. اون هم در واقع باید رو خودش کار کنه دیگه، یعنی آخرش نمیشه همه باید رو خودشون کار کنن. و من حتی این نگاه تو رو
سر میز ناهارم دیدم، یعنی تو حتی اینجوری بودی که آقا نگید هی این ایرانه. آره ایران خراب شده، ایران خاک بر سر می‌کنیم ما تو کلام. آره این خب خیلی اون بیرون که یه ایران ویران یا یه ایران آباد وجود نداره. دیدی که خیلی کانتروورشیاله. من نمیدونم فارسی خوبه ولی یه لغت بحث برانگیزه. خیلی محل گفتگوه که آقا این آباده، این ویرانه، این میری با یه جا مقایسه، یه چیزایش خیلی بهتره، یه چیزایش خیلی بدتر. این خیلی سابجکتیوه. من میتونم تو تهران راه برم، تهران رو اینطور ببینم که آقا ما اینجا رو میسازیم، چقدر اینجا خوشگل میشه، دماوند اینجوری باید دیده بشه، هواشو پاک میکنیم. میتونم تو تهران بگم خاک بر سرمون، ما یه هوا رو هم نمیتونیم درست کنیم. لطف به خودمه که به حالت اول ببینم. لطف به خودم همین الان همینجاست. من نگفتم که تو حالت اول ببین این مثبت اندیشی نیستا. تو مثبت اندیشی میگن لیوه پر لیوانو ببین. من نمیگم نیمه پر لیوانو ببین، اصلا این حرفو نمیزنم. خالیه رو میبینی، ولی از اینکه خالیه فرصت میبینی. چه جوری پرش کنم؟ تو پر کردن این چه منفعتی برای من و خانوادم و جامعه‌ام و اطرافیانم هست؟ کتابای 200 سال اخیر که تو ایران نوشته شده عمومش دلایل عقب موندگیه. من مدعیم همون کتابو با همون متن میشه توی بافتمان این نوشت که با این عنوان راهکارهای توسعه. ببین راهکارهای توسعه همون دلایل عقب ماندگیه. من میتونم به همکارم بگم آشغال بخوری چاق میشی. خب دقت کن، هی بهش بگم آشغال بخوری چاق میشی. آشغال بخوری بابا چرا آشغال میخوری؟ میتونم هی بهش بگم بابا غذای سالم بخوریم تندرست میشیم، بیا غذای سالم بخوریم، غذای سالم تندرستی میاره. اینا هیچ کدوم تو اولی نگفتم که آشغالی و چاقی، تو دومی هم نگفتم تندرستی و سالمی. تو هر دوش داره به یه مسئله اشاره میکنه. تو یکیش میگه آشغال بخوری چاق میشی، تو یکیش میگه غذای سالم. تو کدومو تو ذهنش میخوای بکاری؟ تو کدوم لغت تکرارش تو مغزش میمونه؟ غذای سالم و تندرستی یا آشغال و چاقی؟ من مدعیم من اگر بگم غذای سالم بخوری تندرست میمونی، به خودم دارم لطف میکنم نه به اون. غذای سالم و تندرستی در من تو اولی میبینی یه حالت منقبض، این لغت منقبض کننده و منبسط کننده رو من خیلی دوست دارم. یه حالت منقبضی توشه. من از خونه میام بیرون میگم هوا هم اینجوریه، خاک تو سرشون، یه هوا رو هم نمیتونن درست کنن. من از خونه میام بیرون میگم این هوا یه روزی درست میشه و ما یه روزی دماوند رو میبینیم. این به معنی مثبت، به معنی ندیدن آلودگی هوا نیست. پذیرش اینه و میگم آقا من امروز نمیخوام به این بپردازم، من نمیخوام تعهد هوای پاکو بردارم، ولی یه روزی یه آدمی برمیداره. همونطور که تو طول تاریخ ما از پس هر چالشی بر اومدیم. ببین ما تو کلام، ما به عنوان ایرانی، من خودمو میگم، دیروز یه جا نشسته بودیم بحث میکردیم پشت سر یکی دیگه از بچه اکوسیستم حرف می‌زدیم، من گفتم فقط ما خوبیم. من دیدم هر جمعی میشینم پشت سر همه حرف میزنم، نتیجهش اینه که فقط ما خوبیم. نه ما خوبیم وقتی تو 5 تا جنبه آدمای متفاوت، یعنی فقط من خوبم. من خودمو میگم من در کلام ایرانو خاک بر سر میکنم. همین الانم که دارم میگم باید ایرانو توانمند بکنیم، میگم خاک بر سرتون که در مورد ایران خاک بر سری حرف میزنی. آقا آدم شین، این مملکت درست نمیشه. اینقدر این در من ریشه داره. من ایران خاک بر سر هستم، من جهان سومی هستم. این نیست که من جهان سومی شدم. آقا من جهان سومی وقتی به دنیا اومدم این رو من بود. من مدعیم من در مورد ایران منبسط کننده حرف بزنم. مثبت نه ها، تو رو خدا آدم‌ها اینو مثبت اندیشی میشنون. نه، منبسط کننده حرف بزنم. به جای اینکه بگم این مشکل رو حل کن، بگم از این چالش گشایش بساز. من اگر در مورد ایران، در مورد خودم، در مورد همسرم، در مورد فرزندم، در مورد شرکتم منبسط کننده حرف بزنم، من قول نمیدم ایران آباد میشه. من قول نمیدم ایران. قول میدم من که منبسط کننده حرف میزنم در هر موقعیتی در مورد این مسئله پرقدرت عمل میکنم. یه بار دیگه میگم چون خیلی تریکیه. من میگم من در مورد هر مسئله منبسط کننده حرف بزنم، من قول میدم. قول نمیدم اون یارو سالم و تندرست میشه.
قول میدم خودم شخصا در مورد اون مسئله با قدرت و آرامش عمل میکنم. خیلی قول بود، خیلی امتحانش کنین، این لذت اومد، اصلا ذوقش اومد، امتحانش کنین، این حرفا رو بریزین دور، تو گود امتحانش کنین، ببینین تو گود، تو عمل چی در میاد، تو عمل، نه اینکه من آره راست، نه بریم تو با زنم، با همسرم، با همین الان که پادکست رو میشنوی یه تست بکن با یکی ببین حال خودت چطوره. این لطف به خودمه، نه لطف به همسرم، نه لطف به فرزندم، نه لطف به شرکتم، نه لطف به جامعه و ایران، نه حال خودم خوب میشه. اصلا نکته‌ای که داری میگی، چون بعضی موقع من حتی بحثم اینه که، یا اینم بعداً یاد گرفتم، حتی اگر حرفی که آدم داره میزنه، چون بعضی موقع احساس میکنی خیلی آدم واقع‌گرا و ریالیستیکی هستی که داری اینجوری به مسئله نگاه میکنی و داری مثلا میگی که آقا واقعا مثلا اگه هوا بده یا مثلا اینجا این مشکل، چون منم همونم، منم اون آدم قرقروام، خب، و بعضی موقع به خودم خیلی اعتبار و کردیت هم میدادم که تو اتفاقا چقدر واقع بینانه، بدون هیچ فیلتری، بدون یکم اینو دورش مثلا دورچینی بذاری، داری درست میگی، مهم اینه که چجوری میگی، ولی هیچ سودی هم ببین، یعنی من ضرر میکنی، همین میخوام، آفرین، شخصا متضرر میشی. یعنی من حتی اینجوریام که آقا بذار فیکشو بکنیم، چون فیکش حداقل یه سودی داره، این چه اصلا گیرم داری واقع بینانه نگاه میکنی، چی از توش در میاد؟ هر دوش واقع بینانه است. اون واقع بینانه در بستر منقبض کننده، این واقع بینانه در بستر و بافتمان منبسط کننده، هر دو واقع بینانه است. تو داری درست میبینی. تو یکیش تو قربانی هستی، تو یکیش تو منشأ میشی، تو یکیش تو قربانی حکومت، قربانی هوای آلوده، قربانی فسادی، تو یکی دیگهش تو منشأ اتفاقاتی، حتی اگر به یه موضوع نخواهی. این خیلی دوتا جفتش تو داری واقع بینی میکنی. یه اعتماد به نفس بالایی هم از اینکه تو میتونی عامل تغییر باشی و تو خود داشته باشی دیگه. خیلیا مثل مرغ و تخم مرغه، اول تو اینو داری بعد اعتماد به نفس رو دست بیاری، یا اول اعتماد نفس، مثل مرغ و تخم مرغ، اول مرغ بودی اول تخم مرغ. آره، یه کاری باید بکنی اعتماد به نفس بیاد. نمیتونی بگی من اعتماد به نفس ندارم. اگه میخوای یه کاری بکنی باید قربانی نباشی، و اگه بخوای یه کاری بکنی باید قربانی نباشی. و من میگم امتحانش کنین، درش قدرت هست. ببین خیلی دلم میخواد، ای داشتیم حرف میزدیم به ناهار اشاره کردی، دلم میخواد از دانش دن وحدت یه یادی بکنم که این 3 روز واقعا تاثیر عمیقی رو من گذاشت. درود به شرف سعید، و چقدر حیف که ما از سعید هنوز تو ایران محرومیم. ان فرصتی باشه. سعید رحمانی سعید رحمانی این که بحثی رو که راه انداخت، آقا ما باید 3 تریلیون دلار، نباید، ما 3 تریلیون دلار تولید ناخالص ملیمون خواهد بود. ببین من انقدر قدرت گرفتم، اصلا انقدر فضای ذهنم هیچی نشد. من اومدم دبی، هیچ اتفاقی تو تهران افتاده؟ چیزی حالا البته تو این دوره مذاکرات انجام شد، حالا یه اتفاقی واقعا افتاده، ولی on the ground که چیزی نشده، ولی روی زمین چیزی نشده. میترسم انگلیسی حرف بزنم. نکن بابا، ببین چی کار میکنین اصلا. دوربین من کدومه؟ بگو چی کار میکنین. ببین آخه جالبه دیگه. من آخه ببین اول حالا اصلا نمیخوام قضیه رو عوض کنم، ولی آخه آدما فکر میکنن داری از قصد کلمه انگلیسی حرف میزنی. نکتهش اینه که اتفاقا من بعضی وقتا از قصد فارسی صحبت میکنم. آره. خب این کلمه‌ای که داریم تو خوب فارسی بگیم. حالا من که خیلی عاشق فارسی ام. چند روز داشتیم بگی فکر می‌کردیم این چقدر انگلیسی صحبت می‌کنه. بابا این کلمات روزمره‌مونه، اینجا به زور داریم خودمون رو عوض برای اینکه خب ما توی تکنولوژی لازمه خیلی جلو بیافتیم تا فارسی لغاتو ما بسازیم. یه جمله میگم بعد به دن میرسم. چند وقت پیش داشتم یه در زمان انقلاب میخوندم، دیدم میگفت همافرا این شدن، همافرا اون شدن. یه لحظه گفتم همافر، اصلا چشام گرد شد، کف کردم اسمو چجوری ساختن. اون فرریزدیه ها، اون شکوه، اون عظمت همافر. بابا تو به یارو گفتی همافر، این میره کارو در میاره، لازم نیست کاری بکنی. یا مثلا لغت خبرنگار رو دقت کن، بعضی چیزا برام خیلی بدیهیه. اونور ریپورتر بوده، اینور خبرنگاره. اصلا اونجا من انگلیسیم اونقدر خوب نیست، ولی یا ایستی داره آخرش یا ای آر، مثلا میگه پلیر، ولی ما پلیر رو یه جا میگیم بازیکن، یه جا میگیم بازیگر. فوتبال ببین چقدر جا داره، میگیم پیشوا، نانوا. اصلا فارسی فوق العاده است. من خودم خیلی دوست دارم استفاده کنم. پرانتز ببندم برگردم به دن. این گفتگویی که شد مغز منو باز کرد. 3 تریلیون دلار یعنی 7-8 برابر
جی دی پی فعلی اصلا احساس قدرت کردم، احساس کردم که بابا این همه میگه آقا من هستم، بیاین کنار هم، ما کار ما و ماهاست. ما الان به قولی استاد میگم منهاییم، ما کنار هم دیگه با بچهای که کار فرهنگی میکنن، کار نویسندگی میکنن، کار سلبریتی ان به شکلی، تو که تاثیرگذاری، ما شروع کنیم روایت و از این که این مملکت خاک بر سر عوض بکنیم به اون چیزی که به نظر من بروناخته است. این که بابا این مملکت توی چند هزار سال گذشته از پس هر چالشی بر اومده، از افغان‌ها بر اومده، از نمیدونم مغول‌ها، از هر چالشی اومده ما بر اومدیم و ازش عبور کردیم و ازش گشایش و شکوه ساختیم. آقا ما میتونیم. این روایت باید برگرده، این روایتی که و به نظر من آمدانه یه سری رسانه ها پول خرج میشه روی روایت ویرانی، پول خرج میشه روی روایت خاک برسری. اتفاقی نیست، هرچند که از قبلم بوده، از قبل از انقلابم بوده، از اصلا روایت 200-300 سال. میگم شما هر کتاب روشنفکری رو که باز کن به نیت خیر، درود به شرفشون، خیلی هاشون هم خدمت کردن. من میگم اگر روایت رو غالب کنیم که آقا ما از پس هر چالشی گشایش میسازیم، لطف به خودمونه. دقت کن، اول به خودم لطف میکنم، چون وقتی این شکلی نگاه میکنم، از تو دیدی ماشین میخری یه رنگش مثلا قرمزی یه چیزی، تو خیابون شبیه ماشین خودت زیاد میبینی. تو اگه باورت این باشه که این میگه پیشگویی خود محقق کننده، همه فاسدن، توی اداره میری 5 تا آدم فاسده، یه سالمه، تو کدومو میبینی؟ فاسده رو میبینی، چون باورت اینه که همه فاسدن. اصلا سالمه هی میگه بیا پیش من، میگه این پدر سوخته میخواد بیاد از من رشوه بگیره، چون باورت اینه. این پیشگویی خود محقق کننده میشه. اما اگه باورت این باشه که آدم‌های سالم و آدم‌های شریف و توانمند هم هستند، تجربه من میگه اونا رو پیدا میکنی، اصلا میری اونو میبینی. مثل این که تو ماشین خودتو یهو میبینی یه جایی. مغز اینطوری کار میکنه. این والا من اون کاری که تو حوزه خودشناسی و توسعه 10-12 سال کردم، نمیتونم میگم حرفه‌ای آماتور کردم، به هم اینو میگه که مغز این شکلی کار میکنه. مغز تجربیاتی که نگر میداره و باورهایی که نگر میداره برای پیشبینی آینده است. و اگر من باور و مغز این بود که آقا اینجوریه نمیشه اینجا کار کرد، طبیعتا این منجر به میشه که خودشو محقق کنه. همه حرفم اینه. درود به شرف دن. من واقعا پادکست آره رفتم دیدم با تو 119 قسمتش دانلود کردم، حتما تو راه برگشت گوش میدم. اما من میخوام اینجا قول بدم من پای این کار هستم، پای تحقق جی دی پی 3 تریلیون دلاری و ما وایسادیم این کار رو بکنیم. این کارم از پس آدم ها و مدیرها بر نمیاد، کار دیو هاست. اون دیوایی که به جمشید خوندن و نوشتن رو یاد دادن، معماری رو یاد دادن، حساب و ریاضی که اونجا وزارتخونه ها شدن دیوان و اون مدیراشون شدن دیو سالار. منم یه موقع به بچه ها میگم که ما دیو سالارانیم. ما باید این کار آدم هایی که آدم حسابیان نیست، کار یک کتگوری از آدم هاست. دیو یک موجودی شبیه انسان ولی مهیبتر و در واقع باید خودمون رو ورز بدیم، زبانمون رو ورز بدیم تا اینو محقق بکنیم. و این احتیاج به یک جمع کوچک متعصب داره که پای کار وایسن. تئوریای سیاسی زیادی هم هست که آقا میگن یه اقلیت متعصب پس یه اکثریت متشدد برمیاد. باید پای کار وایسیم. و من دیدم تو تجربه‌ام که هی آدمای دیگه میان همراه میشن، چون منافعشون تو اینه. منافع هر ایرانی هر جای دنیا، دن که تو ایران نیست، شرکت بیلیون دلاری در واقع فاندر و بنیانگذارشه، منافعش تو اینه. منافع اونی که توی غرب هر کاری داره میکنه، تو شرق، توی دبی، منافع تک تک کسایی که به هر شکلی به زبان فارسی وصلن تو اینه که این اتفاق بیفته. اسمش میشه گذاشت چپتر 2. میدونی؟ آره. چون مثلا اون دوره اول چپتر 1 بود، الان چپتر 2. میدونی من از صحبت کردم با شما که به واسطه استارتاپ بود، یعنی من پادکست طبقه 16 رو مثلا حالا اسوسییتش میکنم با استارتاپ.
ولی من راجع به استارتاپ حرف نمیزنم. میدونی استارتاپه ولی بهانه‌ای شد، ویکلی شد، باعث و بانی شد که ببین تو واقعا به مسائل درونی میرسی، یعنی بله. چجوری با آدما صحبت کردن، با آدما چجوری راه اومدن، بعد حتی پروژه ها در مینینگ پیدا کردن، معنا پیدا کردن، در اسکیل کشورت حرف زدن. اصلا دکتر ایمانی حرفی میزد، استاد من بود، آدم خیلی درجه، که میگفت تو اگه میخوای شرکت رو بزرگ کنی راهی نداره جز که خودت رو بزرگ چه کنی. دین میمونه. آره تو خودت اسکیل میکنی، رو خودت کار میکنی. وقتی خود کار کردی آدمای توانمندتری میان با تو کار میکنن. من اگه همون آدمی بودم که داد بیداد میکردم اون تحصیلدارم با من کار نکرد. طبیعتا من رو 12 سال رو خودم کار کردم. نمیگم خیلی بهتر شدم، 5% بهتر شدم، ولی اون 5% گشایش عمیقی تو کیفیت زندگیم گذاشته. و واقعا همینه. استارتاپ فوق‌العادگیش اینه که تو خودت رشد میکنی، خودت اون برمیگردم به اون جایی که سختی بود، گفتم آهن میزنن، تو خودت پاک میشی. حالا من مدعی پاک شدن نیستم، اون 5% عظیمه تحول. من مدعی اینم که تو کار استارتاپی، چون کاریه که راند توش نیست، کاریه که تو توش باید با آدما کار بکنی، با آدمای درجه یک کار بکنی، تو کار استارتاپی خودت شخصا ناگزیری از این که شخصا رشد بکنی و متحول بشی. آره این استارتاپ واقعا همینه. برای همین هم هست که من یادم میاد استیو جابز توی سخنرانیش میشیدم، خیلی جالب بود، میگم ما بزرگترین استارتاپ دنیاییم، چون 8 نفر جمع میشیم دور هم کارو تقسیم میکنیم، هر کی میره سراغ کار خودش. چون نحوه کار کردن اسست و دارایی تو شرکت و کارخونه و نمیدونم زمین نیست، آدمان که دوره میز نشستن. براش جالب بود از اون حرف. من میدونم کدوم قصه رو میگی. اونجا میگفت، میپرسید میدونید ما تو اپل چند تا کامیتی داریم؟ گفت هیچ زیرو. میدونی گفت we are the biggest startup in the world. و راست هم میگی، یعنی یه جنبه یعنی اینجوری گفتی یه برداشت دیگه هم از اون حرف دوباره الان کردم. و میگم حالا استارتاپ لزوما هم میگم مثلا راجع به کد و AI و اینا نیست اصلا. من خب خیلی حالا همه یونیکن، من از این زاویه یونیکم که من نه تک بلدم، نه پروداکت بلدم، نه مارکتینگ بلدم. من فقط همون نشونت میدم میتونمم. یه دفعه با چند از بچه‌ها رفتیم پیش حمید، ما میرفتیم همیشه از حمید مشورت میگفتیم و حمیدم دمش گرم همیشه با روی خوش، حمید محمدی مدیر عامل دیجیکالا ما رو میپذیرفت. شایان گفتش که به حمید که آقا تو چرا اینقدر همه چی رو میفهمی، این هیچی نمیدونه؟ بعد حمید یه جا خورد که بابا این چه حرفیه تو زدی؟ بعد خیلی خوب جمعش کرد، گفتش که خب هر کسی به روش خودش مدیریت میکنه. من دیدم بعضی بچه‌ها واقعا خودشون کارشناس ارشدن و تونستن از اونجا اسکیل کنن بیان بالا، ولی من از اول اون حاجیه بودم، حاجی بازاریه که دنبال کسب و کار بود. و خب منم مثل بقیه تونستم در واقع خودم رو رشد بدم و ازش گشایش بسازم. الان مشغول کاری هستی؟ من که خب الان مدیر عامل گروه هم، ولی خب از وقتی از علی بابا اومدم حجم کارم خیلی کم شده. صبح میرم جیم، از همون روزی که در اومدم صبح میرم جیم. خیلی جیم تجربه جالبیه. یه کوتاه اینم میرم تجربه جالب جیم اینه که من میرفتم یه مربی خیلی باحالی دارم، این هی پوش میکنه، میرسونه به اون جایی که اسمش حمیده، میرسونه حمید مهاجر، میرسونه به اون جایی که مطمئن میشه من دیگه نمیتونم. از اونجا میگه 20 دیگه بزن. خب فشار میومد، منم خیلی زندگیم جیم نرفته بودم، نمیدونستم، اوایل عصبانی میشدم، گفتم آقا این داری آسیب میزنی. اینا گفت آره خب ما داریم آسیب یعنی چی داری آسیب میزنی؟ گفت ببین تو برای اینکه عضلاتت شکل بگیره باید فشار بیاد، این موی رگا پاره میشه، خب این طبیعتا آسیب به بدنه، ولی در مقابلش عضلات بزرگتری و رگ‌های بیشتری شکل میگیره و این یه جور آسیب خوردنه طبیعتا، ولی آسیبیه که تو داری برای قوی تر شدن انجام میدی. بعد من هی که میرفتم دم جیم میدیدم دلم نمیخواد برم تو، چرا باید برم تو، مثلا باید التماس کنم بیام بیرون. چیزی که دیدم متوجه شدم، حالا کشف منه، خیلی تجربه اول شخصه، ممکن هر کس تجربه دیگه‌ای داشته باشه، دیدم تو نمیتونی رشد کنی مگر اینکه فشار زیاد رو اون جایی که عضله از اون جایی ساخته میشه که تو دیگه نمیتونی. یادت 1401 اون شب رو تعریف کردم، من خوب مسائل با هم پیوند میدم. شبی که گفتم
حرف این کتاب سختی کارهای سخت که اونجایی که دیگه نمیتونی باید ادامه بدی، دیدم اتفاقا فوق‌العادگی استارتاپ اینه که تو اونجا عضلات مغزت رشد میکنه، اونجا تو ورای اون باورهات میری، اونجا گشایش ایجاد میشه، اونجا تو پاک میشی. دیدم این دوتا چقدر با هم مچن، چقدر یکی هن. این ورزش بدن، اون ورزش مغز، اصلا خیلی یهو انگار یه کشف کردم این همون کاریه که من میکردم. بعد خب حمید به یه شکلی خشونت اعمال میکنه، اگه من 20 تا رو نظرم میکنتش 25 تا 26 تا، بعد یه چند تا مشت خلاصه حواله میده، من از ترس میزنم اونو. دیدم که این خشونت هم میخواد. یعنی تو اگه میخوای یه مربی هستی، کوچی میخوای یکی رو بکشی بالا، خشونت لازمه. خشونت نه لزوماً اون خشونت فیزیکی، نه لزوماً خشونت کلامی. شما اگر این سطح این میزو من یه سوهان به من بدی، من بسابم، اصلا خشن میگن سطحش خشنه. این ویژگی اعمال خشونت داره. تو اگه میخوای یه آدمی رو بیاری این آدم اسکیل کنه، حتما نیاز به خشونت داره. خشونت به معنی فیزیکی و کلامی نیست، به معنی سختگیریه که اون به جایی برسه که بگه دیگه نمیتونم، آقا دیگه این حرف ما، اصلا من اینا رو قبول ندارم، اونجا تاب بیاره. این همون گفتگویی که تو خیلی از چیزا هست، میگه تاب آوری. برگردم پرانتزو ببندم، پرسیدی که الان چیکار میکنی؟ جیم میرم. خیلی برام تجربه فوق العاده ایه، خیلی زیاد از بابت ذهنیش. حالا من خب کار لیدرشپ و در واقع یه کاری تو حوزه توسعه فردی میکنیم، دوره پیشوایی. اینم میدونه من این کارو میکنم، به من میگه تو مغزت تیرات داره، من باید رو مغزت کار کنم. و واقعا میگن جیم ورزش مغزه. سوارکاری رو خیلی دوست دارم، خیلی دوست دارم. استادم مازیار واقعا آدم درجه یکی. هومان دو تا استاد دارم، هر دوشون خیلی با سوارکاری حال میکنم. پرش الان 125 115 تا 125 میپرم، امسال ان شاءالله تا آخر سال به 135 میرسم که خیلی کار بزرگیه. یعنی کار سلام نرفا رو مازیار بشنوه میگه کی گفت تو میرسی، کی آقا به تو هم چی اجازه ای داد. ولی خب آرزو بر جوانان عیب نیست. این دوتا رو خیلی وقت میذارم. خب کار گروه هست، اونجا هم به هر حال همین شرکتایی که داریم می‌ذاریم، استارتاپ‌های کوچیک راه میندازیم. خوبیه کار استارتاپ اینه که تو لازم نیست یه ساختمون بسازی ببینی این درست کار می‌کنه یا نمی‌کنه، یا یه کارخونه بزنی ببینی بازار می‌گیری یا نه. از یه جمع کوچیک 4 5 نفره شروع می‌کنی. اگه گرفت، من یه دیتایی در آوردیم، دیدیم کل شکستای ما، کل بیزینس‌های شکست خوردمون یه عالمه بود. 300-400 هزار دلار کلا برام تو همه این سال هزینه داشته. عدد بزرگیه ولی نسبت به علی بابا خیلی کوچیکه. برای همین این کارا رو بیشتر علاقه دارم. ببینم چون میخوام نپرسیدید ازت اینو ولت نکنم، موقعی که علی بابا رو درستش کردین کی جذب سرمایه کردین و الان سرمایه‌گذاراتون کیان؟ ما 93 که سایت اومد بالا، اولین راندو از صندوق توسعه تکنولوژی رو زرنخی گرفتیم. نزدیک اون موقع مثلا 1.5 میلیون تا 2 میلیون دلار بود فکر میکنم به نرخ اون موقع. راند بعدی رو از سراوا گرفتیم 96 و 97 در واقع شد که خورد به اون افزایش نرخ دلار، نصف سرمایه‌گذاریشون انجام شد. حتی اونا وقتی پول به ما دادن که دلار افزایش پیدا کرد، واقعا دمشون گرم. ولی اومدیم توافق کردیم که یه بخشیشو در واقع انجام بدن. اونم خیلی فوق العاده بود. اصلا اومدن تو این اکوسیستم سراوا برای من خیلی تجربه عالی بود که هنوزم ادامه داره. یعنی هنوز با سعید بودن واقعا برای من یاد که سعید واقعا برای من استاد و کوچه و واقعا قدرش رو میدونم، خیلی آدم درجه یکیه. ما همین دو جا رو جذب سرمایه کردیم و همیشه تو طول این سالا در حال جذب سرمایه بودیم ولی هیچ وقت اتفاق نیفتاد دیگه. و تو برنامه آی پی او اینا اصلا دارین؟ یعنی تو بورس میتونیم ما اگه بخوایم آی پی او کنیم احتمالاً علی بابا رو می‌خواستیم یه 2-3 سال دنبالش رفتیم ولی علی بابا خیلی صندوقه. من باهاش همه این کارا رو از علی بابا کردم، هرچند که توحید دستامو قطع کرده ولی شاید دیگه تصمیم توحیده. ولی جواب ما رو خیلی دوست دارم ببریم توی بورس، ولی فکر می‌کنم اگه بخوایم این کار بکنیم 2-3 سال دیگه، عجله‌ای نداریم. الان سایز جواب ما چقدر فرق داره با سایز علی بابا؟ جاباما الان از لحاظ ارزش و از لحاظ پی سی وان، یعنی اون مارجین سودی که میده، میتونم بگم بین 50 تا 70% علی باباست. اصلا چقدر این بخوای دلاری بگی به نظر والویشن الان چقدر ارزش گذاریه مثلا به نظر الان علی بابا چقدر میارزه؟ جاباما چقدر میارزه حدودی؟ ببین من گروه اگه بخوام بگم
ما خودمون بخوایم بفروشیم $200 میلیون ولی نمیفروشیم. من واقعا امروز جایی نیستم که اصلا کسی بیاد به من فروشنده، من خریدار سهامم توی. برای همین واقعیت اینه که میخوام ارزش رو پایین بذارم. یعنی قبلا دنبال این بودیم بالا بذاریم چون می‌خواستیم جذاب، الان دنبال اینیم که بخریم از بقیه و 10% ما خریدیم از مثل حسام که خرید از بقیه، ما هم 10% خریدیم. شرکت ها رو دونه دونه بخوام بگم، مثلا علی بابا میشه نزدیک $50 میلیون حدوداً، جاباما مثلا 35 تا 40 میلیون دلار، اتوبوس و ایرلاین و اینا هم همینطور. مثلا ایرلاین خیلی جدیده ولی من فکر کنم با پولی که توش گذاشتیم، همون سرمایه‌ای که آوردیم، من فکر کنم 20-25 میلیون دلار میشه. توی ما 40 تا اتوبوس داریم، تعدادی هم تو راه خریدیم آوردیم. اتوبوس اصلا ما واردش شدیم برای مدل فلیکس باس، اونم تصورم اینه که ولیو خود همون asset و بیزینس مدل و اینو بخوای بذاری زیر 40-50 میلیون دلار نیست. احساس نسبت به این عدد چیه؟ حالا میدونم کسی که داره گوش میکنه مثلا میگه واقعا 200 میلیون دلار کمپانیشون میارزه، ولی به قول حالا راجع به دن صحبت، یه چیزای دیگه دن فقط نگفتم، اینو فقط 200 میلیون ریس کرده، میدونی؟ من میگم ما روز اولیم، دفترم اسمش روز اول دیگه. اگه بخوام احساسامو بگم، میگم اصلا ما انگار تازه، جالبه، ما اولین جلسه‌مون بعد از عید با بچه‌ها جمع شدیم گفتیم ما تازه انگار آماده شدیم برای کار کردن. یعنی احساسم اینه که روز اوله، واقعا احساسم اینه که خدا رو شکر هم تجربه دست آوردیم، هم یه ذره رو خودمون کار کردیم، اخلاقمون بهتر شده، هم تیم تازه تیمه. به قول احمد میگه ما همجوشی هسته‌ای داریم، من و احمد و شایان و سعید و توحید و سپر و این بچه‌ای که دور هم میشینیم دور اون میز، همجوشی هسته‌ای داریم. واقعا خیلی با هم دیگه چفتیم. احساسم این عددا که واقعا عدد دیگه، احساسی عدده. من فکر می‌کنم ما روز اولیم و هنوز هیچ کاری نکردیم. این باور عمیقمه ها. تو این اگه من قراره کاری بکنم باید تو زندگی تک تک آدما توی ایران در واقع انجام بشه. این کار فوق‌العاده‌ای هم با حرف زدم، توی حوزه یه استارتاپ اجتماعی داریم، رامونا. یه کار فوق‌العاده‌ای هم اونجا داریم میکنیم که اگه فرصت شد یه دفعه دیگه با فاطمه با هم دیگه بیایم در موردش گفتگو کنیم. اونم کار بی اندازه عظیمیه و از اساس پرورشگاه و شیرخوارگاه رو توی ایران حذف میکنه با کمک بهزیستی و در واقع اونا این کار رو انجام میدیم. اونم کار خیلی خیلی فوق‌العاده‌ایه. امروز اگه کسی بره شیرخوارگاه آمنه میشه گفت تقریبا خالیه، تقریبا که تحقیقا خالیه. مثلا 400 خورده بچه بوده، الان 30-40 تا که اون 30-40 تا نوزادن که اون 30-40 تا مال مثلا 1-2 ماه اخیراً که اومدن، اونم خیلی زود خالی میشن. نه فقط اینجا، جاهای دیگه. اونم یه کار خیلی فوق‌العاده‌ایه که میکنه. چقدر قشنگه. ولی یعنی وقتی مثلا یک اگزیتی یا به یک اگزیت هم حالا نه، به یک شرایط استیبیلیتی که اصلا میرسی که بعد تازه بتونی سری کارهای باحال بکنی. ما این از 7-8 سال پیش شروع کردیم. مثلا اون اول میتونم بگم 7-8 سال پیش، از 97 هم قبل جز سر بود، از 96 شروع کردیم و تو اوج کرونا همه این چیزا رو که زدیم اینا رو نگه داشتیم. یه رویا داشتیم که اون رویا رو به یه شکلی در واقع ادامه دادیم. آره، از اونجایی که دیر جفتمون رسیدیم اینجا، نیم ساعت تایم رو زدیم ولی ازش تایم میگیرم. ولی دمت گرم، خیلی تجربه عالی بود. نه بابا خیلی حال میده. آره. حالا باید بشینیم بازم باید بیشتر با هم بشیم صحبت کنیم. و به نظر من حتی این سفرم، من یه چیزی هم که خیلی برام جالب بود، حالا مثلا امروز که حالا اسمشو گذاشتیم چپتر 2، حالا الان من یعنی گفتم اینو، این داستان اینه که چقدر مثلا این بار رفلکشن داشتیم، میدونی، یعنی نسبت به اینکه چه اشتباهایی رو اون سری کردیم، پشت هم نبودیم یا هم دیگه رو مثلا حمایت نکردیم یا با هم اونقدر شاید حالا مثلا رفیق نبودیم، میدونی. و چقدر تو سعید به نظر من اون چپتر 2 مال سعیده. آره. یعنی احساس میکنم همش از خود سعید میاد، ما یه جوری بازتاب سعیدیم و واقعا دمش گرم. ما رو اینجا جمع کرد، بچه‌ها رو آورد، علیرضا حقیقی رو آورد، دانوش آورد. خیلی برای من تجربه فوق‌العاده‌ای بود. خیلی انرژی گرفتم، مثلا مغزم بزرگتر شد. مثلا با احمد که با هم حرف میزدیم اینجوری بود که احمد میگفت این دانوش واقعا دمش گرم.
خیلی خیلی حال داد. دمت هم گرم. خیلی مرسی مشکرسی. تو همینو داری میری فرودگاه؟ آره من برمیگردم. منم میدونی که منم پروازم امشب بود دیگه. منم پروازم الان با محسن امشب بود که برگشتم کانادا، ولی تا حالا نشده من یه جا سفر برم با همون بلیتی که بوک کردم برگردم. حتما باید انگولش کنم. منم همینطوری استثناست. مجید دمت گرم. خیلی حال داد. مرسی دم تو گرم. مرسی خیلی حال قربون تو برم.